بینندگان عزیز، با سلام خدمت شما و با این امید و آرزو که اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید و اوقات بهتری در انتظار من و شما باشه. امروز سعادتی پیش اومد، بازاری دیگه با آقای دکتر حسن ماسالی هستیم، فعال سیاسی، فعال اجتماعی، فعال حقوق بشر. از ایشون سوال کردم آقا شما کی شروع کردید؟ ایشون گفت من به تاریخ میلادی بهت میگم 1951، 59 سال پیش، 60 سال پیش ایشون شروع کردن با امید و آرزو و امروز میخوایم سوال کنیم که چه باید کرد. ضمن این که بهشون سال نو رو تبریک میگم، بهشون خوش آمد میگم، سلام میکنم خدمتشون و میکروفون رو در اختیار ایشون قرار میدم تا با شما حال احوال پرسی کنن و سال نو رو تبریک بگن و بعد به بحث امروز که پرسش اصلی این خواهد بود که لزوم شکلگیری احزاب دموکراتیک و مدرن اجتماعی در ایران و اون هم نه به شکل کلیشه‌ای یا کلاسیک موجود، به شکلی که با زمان و مکان و اینها به اصطلاح جور در بیاد. خیلی خوش آمدید، بفرم. درود فراوان به شما و بینندگان شما، خیلی متشکرم از دعوت شما. بله، این اشاره کردین که قریب 60 سال تو فعالیت‌های سیاسی بودم. بله، منتها یه نکته رو می‌خواستم توضیح بدم و اون اینه که بعضیا، البته نه همگی، وقتی که راجع به فعالیت‌های گذشته صحبت می‌کنن و راجع به تجاربشون به عنوان اینی که همش افتخار آمیزه و باید به من مدال افتخارم بدین که میکنه، من میخوام یک برخورد نوعی دیگه بکنم و اون اینه که ما تربیت شده، من نوعی خودم میگم و خیلی هارم میشناسن، دوستا و آشناهان و مبارزین زیادی رو که اینها در یک نظام سیاسی دموکراتیک یا در یک حزب مدرن اجتماعی و دموکرات پرورش نیافته بودیم و به ما آگاهی های سیاسی داده نشده. ما هم مثل نسل های گذشته از زمان نمیدونم صفوی گرفته، قاجار گرفته تا پهلوی گرفته غیرت، خیلی اشتباهات مرتکب شدیم و من امروز به سهم خودم میخوام اینو، ضمن اینی که ادامه فعالیت سیاسی رو میخوام ادامه بدم، این مسئله رو مطرح کنم که ما فقط به گذشته خودمون افتخار نکنیم. ما بر حسب تحولات و تکامل اجتماعی و علمی باید اندیشه های خودمون را هم تغییر بدیم. یعنی تغییر به معنی نه اینکه فرصت طلبانه با هر چی انطباق بدیم، بلکه اینو تکامل ببخشیم. تکامل بخشیدن این است که من مثلا اگه میخوام امروز فعالیت سیاسی بکنم، نمیتونم همون کاری رو که زمان مصدق کردم امروز تکرار کنم، همون کاری رو که زمان شاه کردم امروز تکرار کنم. نه، ما باید شرایط مشخص امروز رو ازش تحلیل داشته باشم، شرایط امروز جهان رو هم حتی ازش تحلیل داشته باشم، برای اینکه اینا ارتباط تنگاتنگ با هم دیگه دارن، و بعدش هم نگاه کنم خب حالا من میخوام راه حل مشخصی راجع به ایران جستجو بکنم، این جامعه چه خصوصیات داره، فرهنگش چجوریه، اقتصادش چجوریه، نیروهای اجتماعیش چجوریان، نیروهای سیاسیش چجوریان. بعد نه اینکه خودم رو فرصت طلبانه انتخاب، بعضیا من دیدم مثلا مطالعه کردم برای این مسائل تاریخ سیاسی و اجتماعی خودم، بعضیا رفتن مثلا زمان انقلاب، تحت تاثیر انقلاب کبیر فرانسه قرار گرفته بودن، یا انقلابی که در روسیه روی داده بود، بعد اومدن به عنوان روشنفکر در ایران یک راه حل جدید و مدرنی رو ارائه بدن، بعد دیدن با موانع و مشکلات زیادی روبرو هم، به جای اینکه اون موانع و مشکلات رو تغییر بدن، رفتن خودشون رو انطباق دادن با همون کثافت. مثلا میگم آقای روشنفکری که از پاریس برگشته اومده در انقلاب مشروطه شرکت میکنه، بعد میره با آخوند میسازه، مثلا میگم. و بنابراین آخه این دیگه حزب مدرن اجتماعی نیست، این یک فرصت طلبیه برای اینکه خودشو آویزون بکنه به قدرت، نونو به نرخ روز خورد. بله، بعدش هم میاد حتی با دیکتاتوری میسازه، مثلا میگم.
بنابراین ما باید دیگه از این مسائل رو بریزیم دور. یعنی من عقیده دارم واقعا مشکلات کنونی سیاسی جامعه ایران تنها این آخوندها نیستن، اصلا بنیادهای فکری بسیاری از مبارزین سیاسی هم باید تغییر بکنه. از جمله خود من باید یاد بگیرم که با توجه به شرایط کنونی جهان که حتی یه طرف داره یک نوع فاشیسم جدیدی شکل میگیره، جنگ و خونریزی هست. من امروز یه فیسبوک یه فیلم ویدیویی رو دیدم، مثلا تو کره شمالی اصلا یارو حکومتی به نام کمونیستی داره ولی حرکات میمونوار انجام میدن، یارو میخنده اونا باید بخندن، یارو گریه میکنه همه باید به گریه کنن. خب آخه ما تا کی میخواییم این مذهکه سیاسی اینچنانی رو ادامه بدیم؟ بنابراین من عقیده دارم، من خودم یه گذشته سیاسی دارم، طرفدار مصدق بودم، جبهه ملی بودم، در جنبش چپ فعالیت کردم. من بسیاری از تئوری هایی رو که آقای لنین ارائه داده، ماو ارائه داده، من قبول ندارم، برای اینکه اونا هم خطا کردن. مثلا اسناد و مدارک دارم، یارو لنین رو یه عده الان مثلا این پیغمبر میپرستن یه عده، ولی چون پیروز شده قدرت، دنبال فقط بعضی از ماها دنبال قدرت یا آدم قدرتمند هستیم، اصلا تحلیل نمی کنیم که این آدم چه کارهایی کرده. مثلا تو زمان لنین، من اسنادش دارم، یارو حزب مسلمانان و کمونیست تشکیل داده بود برای اینکه کار خودش رو در آسیای مرکزی و قفقاز پیش ببره. در کنگره انترناسیونال 3 اینا وارد میشن با شعار الله اکبر، تیراندازی هم میکنن با عنوان خوشحالی که انقلاب اکتبر کمونیستی پیروز شده، برای اینکه به اینا هم رشوه داده بودن شما مسلمانان و کمونیست هستید. بعد استالین وقتی به قدرت میرسه مواجه میشه، اینا اومده بودن گفتن ما انقلاب کردیم حالا زمین میخوایم، گفته نه خیر نمیشه زمین نمیدین. بعد زده یه عالمه چند میلیون آدم کشته، از حتی رفقاشو کشته. آقا این چه کمونیسمیه؟ الان با این اسمشو آدم باید مناسب انتخاب کنه. یا در چین، من اینا رو مطالعه کردم، من خودم طرفدار چپ بودم، طرفدار از آرمانهای سوسیالیستی خوشم میومد، دفاع بر راجب برابری و نوشته مثلا مارکس و انگلز میگم وسیع ترین دموکراسی اعتقاد داریم باید وجود بیاد. بعد وقتی میبینیم جوامعی شکل میگیرن به نام کمونیسم که محدودترین دموکراسی در اونجاست، خب ما باید دیگه درس بیاموزیم از اینجور کثافت ها رو، از اینجور کودتاگری ها رو، فرقه گرایان ها رو دنبال نکنیم. علاوه در مورد دموکراسی هم مفهوم جدیدی باید پیدا بکنیم، تعریف ارائه بدیم. من از دموکراسی اینو میفهمم که بتونه دارندگان اندیشه های مختلف در اونجا حضور داشته باشن، احزاب مختلف در رقابت باشن ولی همدیگر رو بپذیرن، وجود هم دیگر رو بپذیرن، یک جامعه به اصطلاح پلورالیستی کثرت‌گرایی شکل بگیره. بعد احزابم وقتی میگم یه حزب که میگه من طرفدار سوسیالیستم، طرفدار سوسیال دموکراتم، طرفدار لیبرالیسم هستم یا طرفدار ناسیونالیست هستم، ملی‌گرا هستم، این باید ساختار تشکیلاتی دموکراتیک داشته باشه، رهبری دست جمعی رو بپذیره، به علاوه پایگاه اجتماعی داشته باشه. حزب برای کیه؟ نه اینکه یه باند درست بشه بگه من حزبم، من میخوام برای ملت ایران تصمیم بگیرم. نه، تو باید ببین نیرویی که پشتیبان تو کیه، منافع کدوم قشر و طبقات رو میخوای تعمیم بکنی. بنابراین بر این اساس مناسباتی رو ایجاد بکنیم و بعد در صدد بریم این واپسگرایی اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی رو زیر رو بکنیم، از بین ببریم و جبران بکنیم. نه اینکه همش بشینیم تو خونمون لنین گفت، نمیدونم مصدق گفت، خمینی گفت، فلان و اینا. اینا چیه؟ اینا که دیگه به قول معروف باید سپورت به قبرستان تاریخ به نظر من. ممنونم از شما آقای ماسالی. داریم نزدیک به انتخابات میشیم، هم در ایران هم توی آمریکا، و این سر و صدا رو میشنویم در رابطه با همین شکلگیری احزاب. آیا امکانی این که حزبی یا حزبهایی
توی حکومت‌های دیکتاتوری مثل همین حکومتی که تو جمهوری اسلامی هست شکل بگیرن، درست بشن، هست یا نیست؟ چجوری کسی میتونه شروع کنه که همون اول کار اینها تیشه نزنن به ریشش و بتونه چند نفر جمع کنه، بعد یه قدرتی بشه، حتی قدرت اینقدر بزرگ بشه که خود همین دولت دیکتاتوری هم ازشون حساب ببره و ببینه که باید حق اینا رو بده و الا اگه حقشون رو نده اینها به قول معروف سرکوبش میکنه. شما آیا راهی، روشی هست؟ اتفاقی افتاده مثل این توی کشورهای دیگه که با تشکیلات حزبی جلوی حکومت دیکتاتوری بایستن؟ تو به طور مشخص اینا تجاربی بوده در دنیا، شده در ایران هم خیلی از ما پشتر گذروندیم، منطقه اشتباهاتی هم مرتکب شدیم یا سازمان های رهبران گذشته مرتکب شدن. اصولا در یک جامعه که دیکتاتوری هست، حتی در حد یه دیکتاتوری ها رو من تقسیم بندی میکنم به دو نوع: دیکتاتوری های کلاسیک مثل زمان شاه که در اونجا با دیکتاتورها وقتی که اعمال فشار میکردین یه منطقی هم توش داشت که این فشار رو یا فشار بین‌المللی یا فشار درونی اجتماعی رو وقتی میدید یک آماده گفتگو میشد، یک کمی عقب نشینی میکرد و به طور مرحله‌ای و اینا میپذیرفت. مثلا در زمان شاه من به یاد دارم که من اون موقع درست همه جوانه بود نفهمیده بودم کجا از کجا هست، که یه مرتبه دیدم مثلا شاه یک کمی دموکرات شده، بعد معلوم شد که جان اف کندی با وسیله مشاوری که داشته بهش فشار آورده و یه سیاست جهانی جدیدی اتخاذ کردن که باید رفرم سیاسی و ارضی بشه در دنیا و پیسکور به اصطلاح گروه های صلح به تمام آفریقا، آسیا، آمریکا لاتین بشه. شام یه مجبور شد اصلاحات ارضی به عمل بره و یه 3 سالی حقوق دموکراتیک رو به رسمیت شناخت. جبهه ملی شروع کرد به فعالیت، سازمان‌های دانشجویی شروع کردن به فعالیت و فلان، ولی وقتی که کندی رو کشتن بعد دو مرتبه شروع کرد همه رو سرکوب کردن. اینو بهش میگن دیکتاتوری کلاسیک. دیکتاتوری فاشیستی مثل جریان رژیم خمینیه که اون اصلا منطق توش نیست. شما بخواید یک نیروی اجتماعی بزرگی هم سازماندهی بکنین، اگه چنانچه این قابل دیالوگ و گفتگو نیست با این رژیم، با فاشیسم نمیشه گفتگو کرد، یا مرگ یا اینجوریه. بنابراین راه حل این رژیم گفتگو نیست، راه حل این رژیم اینه که در تدارک باشی برای زیر رو کردن آن. بنابراین اینو بهش میگن مثل زمان هیتلر، اینا حالا رنگ اسلامی داره ولی فاشیستیه. بنابراین در این نظام شما بیاین در انتخابات شرکت بکنین یه چیز فرصت طلبانه است به نظر من، اصلا معنی و مفهوم نداره مگر اینکه در انتخابات نامزد بشن یا در انتخابات شرکت کنن. منظورتون مردم هن یا نه؟ وقتی که نامزد بشه، وقتی که اجازه مردم اجازه نداشته باشن مردم به این رأی بدن، دیگه نامزد شدن هم غلطه حتی. چون باید از فیلتر اینا رو، بله، و این باعث میشه که یه نوع رنگ‌آمیزی میده به خود این نظام، یعنی بگه آقا ببینین فلان کس که آدم لیبرالی یا ملیگراست یا چپه یا فلان اومده پذیرفته، توجه کردی؟ در نتیجه با هیچ جناحی از این نظام نمیشه کنار اومد، چون اینا تاکتیکای مختلف بلد شدن، تاکتیکای مختلف میزنن ولی در پشت پرده در بقول معروف در شورای رهبریشون همشون از آقا بیت رهبری حمایت پشت حرفشنایی دارن. بنابراین اما ولی در جواب سوال دیگه، آیا در چنین نظامی میشه فعالیت کرد که حتی حزب درست کرد؟ آره میشه، منتها فنون مبارزه سیاسی و اجتماعی در شرایط ترور اختناق رو باید یاد بگیریم. یعنی میشه، اینجوری نیست که ما مثل در گذشته، ما در دو من خودم هم مرتکب شدم زمان چریکی جنبش جوانای خیلی هم صادق صمیمی سینه خودشون رو جلو میدادن، تفنگ برداشتن، گفتم یا مرگ فلان اینا، باید بریم بزنیم بکشیم و کشته بشیم. این سیاست غلطه. ما مبارزه میکنیم برای اینکه زنده بمونیم، مبارزه میکنیم هم که مردم
این استمرار مبارزه رو ببینن و بپیوندن و در نتیجه یه فن مبارزه سیاسی و اجتماعی در شرایط ترور اختناق اینه که بی خودی سینه رو جلو نده بری کشته بشی یا برای یه هدفهای کوچکی بری دست به عملیات مسلحانه بزنی یا فلان مزدور رو میخوای بکشی نمیدونم چه. اینا غلطه. ما باید در صدد بر بیاییم شبکه شبکه یاد بگیریم راه حال. من حتی دو سه تا جزوه در این زمینه به زبان فارسی هم انتشار دادم برای اینکه مطالعه کردم تجارب کوبا، آمریکای لاتین، آسیا و کشورهای مختلف رو که چجوری کار میکردن این سازمان ها در این شرایط ترور اختناق. بنابراین میشه فعالیت کرد، شبکه شبکه درست کرد و اینو تبدیلش کرد. اینجوری هم نباشه مثل زمان بعد از مشروطیت که گیلان برای خودش، میرزا کوچک‌خان برای خودش کار میکرد، جنبش خراسان برای خودش میکرد، یک آذربایجان برای خودش کار میکرد، کرمانشاه و فلان برای خودش کار میکرد. این تجزیه که بشه باز دشمن نیروها کم میشن. بله هرچی تجزیه باشه دشمن میتونه اینا رو سرکوب بکنه. ما باید چیکار بکنیم؟ در صدد بر بیایم با ایجاد شبکه‌های کوچیک یک تشکیلات قدرتمند سراسری مخفی به وجود بیاریم و نیروهای ایرانی که مقیم خارج از کشور هم تو این زمینه میتونن یاری برسونن، از فضای باز و استفاده بکنن، نه اینکه کاری رو انجام بدن که اونا لو برن، بلکه رعایت مسائل امنیتی اونایی که داخل مبارزه میکنن رعایت بکنن، در ضمن از امکانات تبلیغاتی انتشاراتی خودشون استفاده بکنن و کادرهای ورزیده‌ای رو که در خارج از کشور هستن اینا بیان راهنمودهای محرمانه بدن و خیلی کارا میشه انجام داد و تبدیل بشن به یه تریبونی، به یک سخنگویی، برای نه اینکه وکیل وسیع اونها بشن، بلکه به این ترتیب به اونها یاری برسونه. بنابراین میشه تلفیقی از مبارزه مخفی و علنی و ایجاد شبکه‌های مخفی و سراسری چیز کرد، منتها با یه دانش جدید. یعنی ما از حالا وقتی بخوایم یه شبکه داخل ایران ایجاد بکنیم با اون تفکر 50 سال گذشته نباید کار بکنیم، بلکه از با توجه به محتوایی که یک حزب نوین دموکراتیک باید داشته باشد اینا رو در نظر بگیریم، چشم‌انداز داشته باشه، برنامه داشته باشه، تشکیلات درستی داشته باشه، حتی در شرایط ترور اختناق دموکراسی رو فراموش نکنه. دموکراسی اول در درون خودش، بعد در داخل جامعه. ممنون از شما. این ماجرای عدم اطمینان مخصوصا افرادی که در به اصطلاح وقوع انقلاب 57 سهمی داشتن، نقشی داشتن، حالا یا به عنوان روشنفکر یا به عنوان فعال سیاسی حقوق بشر، اینها بعدن مردم ازشون گله‌مند شدن، گفتن شماها ما رو بردید اینجا، چون ما که بلد نبودیم، چون ما سیاسی نبودیم، شماها فکر میکردید این راه درسته، ما رو بردید اونجا. چجوری مردم دوباره میتونن اطمینان کنن به افرادی که توی اون سالها یا قبل از اون سالها فعالیت کردن، از جمله خود شما و دوستانی که 59 سال 60 سال فعالیت کردن؟ بله، من فکر میکنم که اولا در بعضی موارد حتی یه سوی تفاهم، بعضی تبلیغات سویی که کردن، من خودم هم به سهم خودم در فعالیت‌های سیاسی دچار اشتباهاتی شدم، ولی در روی کار آمدن خمینی من دست نداشتم، به خاطر اینکه قریب 9 ماه قبل از اینی که خمینی یعنی از پاریس بیاد به ایران، در ایران مخفیانه زندگی میکردم و مرتب تو خاطرات کتابم هم نوشتم، مرتب با رهبران جبهه ملی دیگران تماس میگرفتم از مخفی کنم که بابا جان من این آدم رو میشناسم، نرین دنبال این. اما حتی نوشتم که منتها قبل از اون در دوران کنفدراسیون چند بار باش ملاقات داشتم، بعد اعلامیه هاشو به خاطر لجاجت باشو تفسیر میکردیم، خود این کارم غلط بوده، بنابراین اونو مطرح کردیم به عنوان اینی که یه آدم گویا ایشون جز اپوزیسیونه، در حالی که آدم بیشعور و بیفرهنگی بوده از نظر اجتماعی و سیاسی و اینا، هیچ حتی زبونم بلد نبوده که درست، نه فارسی عربی هیچی بلد نبوده حرف بزنه. اما
ما اعتماد مردم رو چجوری میتونیم جلب کنیم؟ به نظر من یکی از راهکارها اینه، بر از دیدگاه خودم، حالا هر کسی میتونه به قول معروف نظر خودش رو بیان میکنه، از جمله اینه، ما باید هر کدوم از ماها به خصوص آدمایی که فعال سیاسی بودن باید این شهامت رو داشته باشن که بگن بابا جون ما در اونجا اینجا خودمونم اشتباه کردیم. این یک، که مردم صداقت ببینن. دو، تنها این کافی نیست. من نوعی، من دیدم بعضی آدم ها تا پای مرگ رفتن برای اینکه خطاهای خودشون رو جبران کنن. من این دوستای اینجوری هم داشتم که میان چیکار میکنن، در یه جا اشتباه کردن، اینقدر مبارزه میکنن که تو اون اشتباهاتشون رو جبران کنن، ادامه میدن، نمیرن خونه بشینن بعد فقط به این و اون فوش بدن. متأسفانه یه دستن نه از خودشون انتقاد میکنن، نه اصلا در مبارزه به یه نوع نوینی شرکت میکنن و در نتیجه بعد میخوان پشت کامپیوتر بشینن با ایمیل و اینا مثلا به این و اون بد و بیرا بگن. خب این نقش اپوزیسیون رو بازی کنن، این راه حل نیست. مردم اعتمادشون، سویزنشون برطرف نمیشه، بعدش هم فقط در تخریب هم دیگه کار میکنیم، بعدا در راه سازنی. من هیچ واهمه ندارم یه کسی به طور منطقی میتونه، حتی من هنوز نه تنها، بعضی هستن مثلا با من میخوام برخورد بکنن میگن که آقا شاه بهتر از خمینی بود، تو چرا باش مخالفت میکنی؟ من میگم که میان بد و بدتر ما باید این تفکر بریزیم دور. میان بد و بدتر یکی از مشکلات ما ایرانی ها به خصوص از زمان حداقل بعد از ساسانیان این بوده، میان بد و بدتر انتخاب کردیم. ما باید میان خوب و خوب بهتر انتخاب بکنیم. من مثلا اینجوری حاضر نیستم که بگم که خمینی بده پس برگردیم به زمان نظام شاه. نه، ما باید تحول و تکامل اجتماعی و سیاسی پیدا بکنیم، فرهنگ خودمون رو رشد بدیم، یک روند اصلا با این دنیایی که وقتی که دنیا رو آدم میبینه، تاریخ تحولات جهان آدم میبینه، بعد مقایسه میکنه با وضع اجتماعی و فرهنگی داخل ایران، میبینه ما چقدر واپسگرا و عقب مونده ایم. بنابراین من نمیتونم بیام حالا میانه میگم یه چیز گند و اون گندابتر بعدن گند رو انتخاب بکنم. ما باید در راه تحول دیگه، حتی اون آدمایی که سلطنت طلب هستن به قول معروف بودن یا هستن، اینا هم باید در اندیشه‌شون تحولی ایجاد بشه. پادشاهی حالا میتونه سمبولیک میتونه باشه، ولی اصلا الان تو دنیا مطرحه. اصلا هر چه پادشاهی، من تنافتار قبلا نمیگفتم چون با شاورد بودم میگفتم جمهوری، من الان حتی چون دیدم بعضی از جمهوری هم مادام العمر شدن، من اصلا میگم من نه جمهوری و نه پادشاهی هیچ کدومو قبول ندارم، مشروط قبول میکنم. و اون اینه که همه چیز باید انتخابی باشه، یعنی حتی پادشاهی هم میخواد باشه به طور ادواری بیش از 2 سال نه، هر دفعه انتخابات باشه، انتخاب بشه که آیا ادامه پیدا بکنه یا نه، توجه کردی؟ وگرنه اینجوری نه. حتی تو همین امریکا نماینده های مجلس هستن 60 سال نماینده مجلس هستن، این اصلا گندیدگی این جامعه رو، حتی من تنها راجع به ایران صحبت نمی کنم، نشون میده. باید بیش از 2 دوره یا 3 دوره بیشتر کسی اون شغلش باقی نمونه، بذارن نسل جوان وارد میدان بشه، اندیشه های نو بیارن، نه اینکه هنوز هم خیلی هستن با افکار دوران جنگ سرد به سر میبرن. توجه کردی؟ ممنون از شما. شما توی صحبتاتون به جبهه ملی اشاره کردید، چون در رابطه با انتخابات هم صحبت کردید، میدونید که چند نفر از جبهه ملی خودشون رو نامزد کردن، البته صحبت هایی هست بعضی از اینها تکذیب کردن. شما تماسی دارید با اینها یا نظرتون چیه؟ واقعا توی این شرایط کسی که اگر این دوستان خودشون رو نامزد کرده باشن، صحبت شما با اینها چی هست و نظرتون درباره این کاری که انجام دادن؟ من الان مدتیه که به خاطر اینکه این اندیشه در من تقویت شده که باید در راه شکل‌گیری احزاب و نهادهای نوین اجتماعی قدم برداریم و حتی یک جبهه به معنی
کلمه زیاد به اصطلاح به معنی مفهوم دقیقش یک جبهه نوینی باید شکل بگیره. من خیلی از روابط سنتی خودم رو با اون گروه های چپ سنتی، جبهه ملی که همش الان دعواهای شخصی و فرقه‌ای شده قطع کردم، ولی به بعضی از افراد که آدم های آزاداندیشن احترام میذارم. بعد در مورد این انتخاباتم عقیده دارم که اصلا دیگه باید به قول معروف خیلی، یا اگه نمیتونیم حرف بزنیم ساکت بشینیم تو خونمون دیگه، برای اینکه هر حرفی بزنیم و یه خودمون رو نشون بدیم و به قول معروف یه لوس بازی ها رو سیاسی رو باید بذاریم کنار. تو این نظام نه کاندیدا شدن نه شرکت در انتخابات هیچ کدوم مفهومی نداره. این رژیم رو آراسته میکنه، هر خط چیز هم میکنه. بنابراین من عقیده دارم، یعنی اینا با این کارشون اگر کرده باشن مشروعیت میدن به، بله مشروعیت میدن به این نظام. بعد میگم ببینین آقا تو داخل به این آدم ها الان دارن میتونن آزادانه حرف بزنن، شما چی میگین؟ ما آزادی وجود داره. مثلا در رابطه با آقای طبرزدی، خب شما میدونید تو آمریکا یه نفر اگر رفته باشه زندان، اینجا دیگه حق رأی نداره، حق انتخابات و اینا نداره، ولی خب مردم میگن ببین چقدر آزاده، ایشون از زندان آمده. البته دیگه اینقدر بنده خدا رفته زندان آمده، ما نمیدونیم مرخصیه یا دیگه آزاد شده، ولی نماینده شده. و اگه اینجوری باشه خب به قول شما میگن که این چه تعریف خوبی میشه برای این که چه آزادی تو اون کشور هست و ما خبر نداریم. شما تحمل انتقادم دارید؟ من البته میگم من ارتباطاتم رو با اینجور جریانات سنتگرا و با همون سیستم کهن دارم کار میکنم رابطه ندارم، ولی من هیچ کدوم از این کارا رو نمیپذیرم به سهم خودم و توصیه هم نمیکنم. مثلا من ابراز تعصب میکنم هر کسی به زندان بیفته، حتی حاضرم از کسی که زندانیه ازش دفاع بکنم، ولی دست به چنین کارهایی بزنم ازش حمایت نمیکنم. توجه کردید؟ میگم شما تحمل انتقادم دارید از هلند؟ بله من ایشون رو که میشناسم. آقای مصطفی زاده سلام به شما. ایشون نوشتن که سلام، با تشکر از شما به دلیل دعوت از جناب ماسالی و سلام خدمت ایشان که پیر سیاست ایران هستند و هر سال یک بار از طریق تلویزیون مردم دوستداران خود را مسرور میفرمایند و به تکرار سخنان سال قبل خود میپردازند. اگر این حرف من را باور ندارید لطفاً به آرشیو بسیار منظم تلویزیون مردم رجوع فرمایید. به هر حال گفتند که حرف مرد یکیست و ایشان هم فقط یک حرف را تکرار می‌فرمایند. ارادتمند مصطفی زاده. شما در من ایشون رو می‌شناسم. من این حرف رو تکرار می‌کنم برای اینکه روی آدمایی مثل ایشون تأثیر نداره. بعد بنابراین مسئله تکرار بعضی چیزا ضروریه تو این منجلابی که توش گیر کردیم. مثلا من ببینم مرتب حواظ با من تماس میگیرن آقا بیایم فلان کنفرانس رو بذاریم، بعد میبینم کسایی رو دعوت میکنن از برای شرکت در یک کنفرانس برای راه حل سیاسی که یه بندش وصل به دولت آمریکا، انگلیس، فرانسه یا وصل به یه جنایی از درون رژیم. خب با چنین آدم های نشستن و کنفرانس درست کردن و حزب درست کردن و جبهه درست کردن چه فایده داره؟ وقتی که این چیزها هنوز تکرار میشه و درنچه من عقیده دارم، من این حرف رو میزنم یه روزی هم قدرت داشته باشم مثل بولدوزر میرم جلو و حاضر نیستم نه این که آدم کشی بکنم و یا نه کسی رو زندان بکنم، ولی سعی میکنم از قدرت خودم برای آگاهی رسانی و روشنگری استفاده بکنم تا مردم دوباره فریب نخورن. نه تنها خودم فریب نخورم، خودم دچار اپورتونیسم و فرصت نمیشم، برای اینکه الان فرصت طلبی قدرت بزرگیه. خیلی ها من تو به من رجوع میکنن که منم خودم رو با اونا انطباق بدم. من حتی تنها بمونم حاضر نیستم دیگه اون کارهای گذشته و اون تفکر گذشته و اون روابط تخریبگرانه گذشته رو تکرار بکنم. توجه کردی؟ و آدمایی هم هستم من میبینم هیچ کاری ندارم با اسمای مستعار و اصلی و این ور اون ور، من خیلی رو میشناسم. الان خودم اینا رو من لزومی نداره اینجا بیان بکنم، ولی برای آگاهی خودم، من تجربیات 60 ساله من اینو به من
کمک کرده. من الان همین در خارج از کشور 600 نفر اسم دارم با سند و مدرک که عوامل جمهوری اسلامی در درون اپوزیسیون خارج از کشور هستن. 600 نفر حداقل من کشف کردم، دیگران نمیتونم. ولی در حال من دعوای شخصی با کسی ندارم، ولی کار سیاسی رو با احتیاط میرم جلو و در ضمن انقدر یه حرفای رو میزنم که تا این مخ جمود بعضی از اینها باز بشه. توجه کردید؟ ممنون. شما صحبت از بولدوزر کردین قبل از برنامه. آقای ماسالی خیلی سر وقت میان اینها، یه فرصتی داشتیم صحبت کنیم. شما گفتید که این ساختمان سیاسی ایران، حتی احزاب مخالف، حتی اپوزیسیون، یه ساختمان کهنه و قدیمی و زشتی هست و این هیچ راه ترمیم نداره جز اینکه با بولدوزر بیافتیم به جونش، به قول اینها دیمالیشش کنیم، بریزیمش پایین، حتی زمینش رو هم سوراخ کنیم بریم و از فاوندیشن یا از پایه و اساس بیسمنت بزنیم بیان بالا. یعنی دیگه شما قبلا که اینجوری فکر نمیکردید، فکر کردید که میشه ترمیم شد، ولی الان به این نتیجه رسیدید. برای این کار انجام دادن، خب شما میگید با دیگرانم به خاطر دلایل مختلف، یه سریشون نفوذی هستن، یه سریشون میگید که وابسته هستن به اینو. خودم هم میدونم بارها این ورانور به شما پیشنهاد شده بوده که بیاین کاری رو انجام بدید، ولی اولین شرطشون این بوده که میخواستن خود شما به اصطلاح بهشون تعهد داشته باشید و شما قبول نکردید. چه باید کرد برای این که اولا این بولدوزر رو پیدا کرد و افتاد به جان این خانه قدیمی و کهنه و مخروبه و بعضی هم نیان گله کنن بگن ای آقا این ساختمان دوست داریم و میخوان نگهش داریم، چه باید کرد؟ من فکر میکنم که میشه از این ویرانه، من آدمایی رو میشناسم به طور مثال از نسل جوان و قدیم حتی که سالم و صحیح باقی موندن، حتی از نسل قدیم کسایی رو میشناسم که رفتن به خاطر اینکه این در این لجنزار نیفتن خونه نشین شدن. حتی یکی از وظایف برای خودم قائل شدم اینه، من گاهی سفر میکنم اروپا، آمریکا، کانادا، میرم حتی سراغ اینجور آدم ها که میبینم آدم سالمیه، آدم آزاداندیشیه، آدم کاردانیه، میرم دیدنش که احساس تنهایی نکنه و از انزوا در بیاد. چون ما باید سعی بکنیم از یه طرف این آدم ها رو دو مرتبه بیان که وارد میدون بشن، دوم نسل جوان، من باشون سرکار داشتم چندین دوره، نسل جوان عده‌ای هستن که به خاطر اینی که یا تجربه نداشتن خودشون، که این یک عامل، دوم گیر آدم‌های ناباب در اپوزیسیون افتادن و در نتیجه خیلی بی‌توجهن به آینده ایران و آینده خودشون. ما باید خیلی تلاش بکنیم که در درجه اول یه تیم کوچکم شده اول درست بکنیم، یه تعدادی از کارشناسا، کاردانان، سازماندهان، دهندگان رو دور هم جمع بکنیم که با همون ایده‌ای که گفتم در راه تشکیل احزاب نوین و دموکراتیک قدم بردارن، بعد اینا یواش یواش شروع بکنم دوربر خودشون نتورک، یه شبکه ایجاد کردن و این آدمای سرخورده ولی سالم اینا رو فعال کنم، جوونا رو جلب کنم. بعد یک مقدارم یه واقعیتیه، اینم منم روانکاوی اجتماعی هم خوندم، رفتم خوندم مطالعه کردم، در کار سیاسی خیلی مهمه. یه مردمی که سرخوردن، جوونایی که سرخوردن، تا یه کارهای مثبتی و به اصطلاح چشمگیری نبینن جذب نمیشن. بنابراین ما باید خودمون رو آماده بکنیم که فقط حرف نزنیم، یه مقدار کارهایی رو هم انجام بدیم که اثر بخش باشه از نظر بین‌المللی، داخلی و باعث بشه که اینها رو دلگرم بکنه. بنابراین مرحله مرحله داره. یه مرتبه من بعضی اصلا این تئوری رو میارن، چون در تاریخ ایران اتفاق افتاده، میگن ایران یک قلدر و یک دیکتاتور احتیاج داره که البته تو تاریخ ایران هم اتفاق افتاده، همه خاموش و عقب مونده و ساکت کردن، بعدن یه نفر پا میشه با قلدری میاد جلو، یه کارهای مثبتی انجام میده ولی یه سری
سری خرابکاری هم میکنه به خاطر دیکتاتوری. ما دست از این کارها باید برداریم. ما دنبال یک فرد دیکتاتور نباید باشیم، بلکه یک تشکیلات قدرتمند سراسری باید باشیم که با قدرت نه تنها بره این رژیم را نابود بکنه، بلکه بلدم باشه که این یک نظام دموکراتیک را چجوری حفظ بکنه. بعد خصلت سومی هم که باید داشته باشه اینه که میخواد قدرت بگیره چه کار میخواد بکنه، برنامه‌اش رو باید برای مردم روشن بکنه که چگونه میخواد این ویرانه را بسازه. همون بلدوزره. من عقیده دارم یه ایران ما ویران شده از هر لحاظی، بنابراین بیاین اینو تعمیرکاری بکنیم با گچ و آهک و گل و اینا فایده نداره. باید یه بلدوزر انداخت تمام این کثافت‌های روبنایی و زیربنایی رو نابود کرد و یک جامعه نوینی برقرار کرد، از جمله مسئله فرهنگ جدید، فرهنگ سیاسی اجتماعی جدید رو. اون منتهی یه شبه حاصل نمیشه. سیستم آموزش پرورش باید تغییر بکنه. یک برنامه درازمدت میخواد، بعد با کاردان‌ها و کارشناسا میتونه صورت بگیره. هر کسی نمیتونه عقل کل باشه. خیلی ممنون. من روی صفحه این وبسایت ایران امید رو گذاشتم، یه مقداری لطف کنید در این مورد توضیح بدید و من سعی میکنم فردا این وبسایت جدید رو، جدید نیست البته، شما خیلی وقت روی این کار کردی، ولی این رو هم روی صفحه مردم تیوی بذارم تا دوستان با شما در تماس بشن. هدف این چیه؟ خیلی لوگوی قشنگی داره، یک کبوتری که احتمالا سپید و کبوتر صلح و پرواز و آزادی، بعد ولی پاش به زنجیره و بالش هم شکسته، ولی باز هم داره پرواز میکنه. آره. چیه این؟ او ایران امید داد دی ای؟ این گذاشتم به عنوان سمبول و سمبول تو اون وبسایت یا تارنگار، به این خاطر که خودم رو یا مبارزینی رو که در این مسیر جدید میخوان قدم بردارن تشویق کردم به اینی که ما خودمونم زخم برداشتیم، خودمونم قفل زنجیر هستیم، حتی پروبالمونم قسمتی شکسته بود، ولی ما باید در راه آزادی، دموکراسی و صلح حرکت بکنیم، پرواز کنیم. یعنی جلوی این پرواز ما رو نباید بذاریم کسی بگیره. بنابراین یعنی میخوایم بگیم دوچار درد و غم و عذاب هستیم، ولی در راه آزادی پرواز کنیم، دست به دست هم بدیم و نگاه بکنیم روزی در آسمان ایران که کبوترهای صلح و آزادی در حال پرواز هستند و مردم شادی میکنن و به همدیگه همبستگی دارن و اطمینان دارن که دیگه کودتا اثر نداره، آخوند اثر نداره، دیکتاتور اثر نداره. بسیار ممنونم. من وبسایت شما رو نشون دادم در حینی که شما صحبت میکردید و دوستان میتونن اونجا مراجعه کنن، با آقای حسن ماسالی در تماس باشن. میدونید که چند روز پیش خانم اشرف پهلوی درگذشت، فوت شد و توی اینترنت وقتی شما میخونی به قول آمریکایی‌ها یا they hate her یا they love her، خیلی ها نوشتن پرینسس، نمیدونم اینجوری اونجوری، خیلی ها فوش و نوشتن ایشون به اصطلاح آدم درستی نبوده و اینها. ولی یه سوالی مطرح شد، میگن که اگر اشرف پهلوی در برگرداندن شاه با توجه به اون ماجرای شعبان بیمخ یا شعبان جعفری هر کی دخالت داشت، چطور بعد از این ماجرای انقلاب ایشون انقدر ساکت شده بود که بعضیا حتی فکر میکردن فوت شده، یا چه ماجرایی بوده؟ البته ناگفته نماند که خود من خبر دارم که ایشون بعد از انقلابم همچین ساکت و غیر فعال نشده بود و از طریق عربستان سعودی و کشورهای دیگه عربی و با تیمسار اویسی در تلاش بودن، ولی من فکر میکنم چون این دفعه فکرشون دنبال پول بود بیشتر برای خودشون تا برگشتن به ایران و اینها، این بار موفق نشدن. شما نظرتون درباره اشرف پهلوی و بعد از انقلاب؟ بله، من خوشبختانه ضمن اینی که مهاجرت کردم از این کشور به اون کشور، یک کتابخونه دارم، قریب 50-60 سال اسناد و مدارک در اونجا جمع‌آوری کردم. من عقیده دارم حالا دیگه ایشون فوت کرده مرده، ولی
در حال تو میان خانواده پهلوی ایشون آدم فعالی بود، منتها از این که چرا نتونست بعدن بعد از روی کار آمدن خمینی اون فعالیتی رو که زمان خود شاه میکرد و انجام بده. اگه شما یک کمی مطالعه بکنین راجع به اینی که این فعالیتاش چجوری در چه ارتباطی بوده، در ارتباط با CIA و همین دولت آمریکا و انگلستان و فرانسه و اینا فعالیت میکرده، وگرنه که ایشون پهلوان پنبه بودن، اپوزیسیون نبوده که مردم بهش باهاش باشه، مردم با حمایت مردم که نبوده، بعدش هم تنها با پول تنها نبوده، بلکه و بعد دید که بعد یه غولی به نام خمینی آوردن، اینم خود آمریکا آورده، دیگه نمیتونست با آمریکا در بیفته، مجبور شد خونه نشین بشه، توجه کردی؟ ساکت شد، در کالیفرنیا زندگی میکرد، اصلا راجع به هیچ مسئله ابراز وجود نمیکرد، برای اینکه دیگه خریداری نداشت، نه با اون به خاطر اون گذشتهش، نه بعدش هم دیده با شاخ گاف که نمیتونه بازی کنه، بعدش هم آمریکا، بعدش هم هنوز هم ادامه داره، میبینیم که این جریانات هنوز هم میبینیم متاسفانه بعضی از همین آدمای به اصطلاح سیاسی یا وارثان گذشته میبینن، باز میبینن زیرزیرکی میخوان این همه کثافتکاری رو که آمریکا و انگلستان و اینا در ایران به وجود آوردن، بعد میخوان زیرزیرکی با اینا تماس بگیرن، سوار هواپیما بشن برن ایران، ایرانی آزاد و آباد گویا درست بکنن، اون دیگه ایران دو مرتبه ویران شده دیگریه. به نظر من باید به این سیاست ها هم خیلی باز و آشکار گفت خاتمه داد. من خودم شخصا الان چند سالیه که به طور علنی اعلام کردم هر کسی با هر جناحی از این رژیم رابطه داشته باشه ممکنه من شخصی باش سلام علیک بکنم، ولی حاضر نیستم در هیچ زمینه باش کار بکنم. هر کسی بخواد رژیم گذشته رو برگردونه من باش کاری ندارم، هر کسی میخواد با آمریکا و کمک آمریکا و انگلیس و فرانسه به قدرت برسه بره دنبال کار خودش، توجه کردی؟ نه. و بنابراین مسئله ما مسئله یک مقدارم اعتماد به نفس باید داشته باشیم. من دیدم حتی با آمریکایی‌ها صحبت کردم، اگر چنانچه ما در ایران یک سازمان قدرتمند به وجود بریم، یک جبهه وسیع مردمی به وجود بیاریم، همین آمریکا با این بزرگیش و با این قدرتش میان با خیلی مؤدب میشن، میگن که خب ما چه کار میتونیم برای شما بکنیم، توجه کردی؟ ولی ببینن ما آدم ذلیل و سرخورده و نوکرمنش هستیم، میزنن تو سر ما، باز غارتمونو میکن. بسیار ممنون. میشه بگیم که مثلا اون موقع در زمان مصدق و سال 32 و اینها CIA اینا به اصطلاح مایل بودن که یک کاری کنن که دولت دست نشونده خودشون شاه رو برگردونن، چون فکر میکردن اگه مصدق بمونه مسئله نفت و قدرت استراتژی اون محل و اینها به دست مصدق باشه، ولی بعد در دوره خمینی اینها دیدن این احتیاجی نداره، الان نفت 30 دلاره یا اون موقع نفت خیلی ارزان‌تر به خاطر جنگ 8 ساله، یعنی دلیلی نمیبینن که از افرادی مثل اشرف و اینا حتی استفاده کنن، یعنی CIA به این نتیجه رسیده که وجود اینها دیگه لازم نیست. نه بلی که من دیدم، من حتی تعقیب کردم بعد از موقعی که در خارج بودم، حتی نوشتم هم حتی در یه جایی، توهم داشتم که آدم گویا گفتگو کنه با این سیاستمدارای آمریکا اینا رو به راه راست هدایت میکنه. من دیدم که نه، اینا اصلا میخوان حتی آدمای فعالی مثل ما را میخوان مزدور خودشون بکنن، توجه کردی؟ حرف گوش خود اونا دیگه قطع مشی دارن، دنبال منافع خودشون هست، بعدش هم تحلیل دارن از این اپوزیسیون کی میخواد بهتر از رژیم خمینی یا رژیم شاه براشون کار بکنه، توجه کردی؟ بنابراین نمیان ریسک بکنن بیان این رژیم رو بندازن، بعد بیان مثلا اون علی آقا بقال نمیدونم چی چیه فلان شاید باشون کار کنن، اونو بیان به قدرت برسونن بعد چیز کنن، فعلا نوکراشونو دارن،
ما باید این درایت داشته باشیم که خودمون رو مشغول اینجور چیزا نکنیم دیگه. اصلا مسئله CIA و خمینی و نمان فلان اینا بولدوزر باید با دولدوزر ریخته بشن دور. و بعدش هم ما جنگ، منم اینم تأکید بکنم اینجا، من دنبال این نیستم که جنگ و ستیز علیه آمریکا را بندازیم، نه، ما دنبال منافع خودمون باید باشیم معقولانه. منتها این منافع ما، این درس سیاسی من بوده، علوم جامعه شناسی من بوده و تجربه من ثابت کرده، شما بخواین حقتون برسین باید نیرو بشین، قدرت متقابل اجتماعی به وجود بیارین. یعنی تا قدرت نباشین احترام نداره، توجه کنین، از نظر جامعه شناسی میگم. ما مردم ایران باید سازمان یافته باشن، یه قدرت باشن، یه رهبری درست دست جمعی داشته باشن، تا بعد دنیا روی اونها هم حساب بکنه، هم مردم روشون حساب بکنه، هم دنیا روشون حساب بکنه. در رابطه با این که شما میگید که لازم نیست که کسی که میخواد با مردم باشه به اصطلاح دست به دامن CIA یا دولت‌های خارجی بشه یا قدرت‌های خارجی، آقای دکتر هوشنگ امیر احمدی همیشه میگه که شما به من یک کشوری رو بگید که اونها در افتادن با آمریکا و نابود نشدن. من بحثم با ایشون اینه که ما به همین جوری که شما گفتید ما نمیخوایم باهاشون در بیفتیم، ولی نمیخوایم از اون ور غلام حلقه به گوششون باشیم. شما نظرتون در این مورد نه کاملا درسته. یعنی ما که نمیخوایم تبدیل بشیم به یه قدرتی مثل آمریکا یا مثل روسیه یا مثل بعد بیاییم جنگ سرد و یا مثل شوروی سابق علیه هم دیگه چیز بکنیم. نه، ما میگیم که بابا جون به اینا والی بکنیم. و حتی من در اثر این انتخاباتی که امسالی پیدا شدم مثل ترامپ و اینا مسائل مطرح کردن، یه نامه سرگوشده هم پخش کردم و که و دنبال اینم مثلا پخش کردم، حتی تو آلمان یه ده آلمانی رو پیدا کردم، دیدم گفتن حرفت درسته، اونا هم شروع کردن تو همین زمینه فعالیت کردن که ما جلوی جنگ و خونریزی در دنیا رو میخواییم بگیریم، با صلح و احترام متقابل با هم زندگی بکنیم. ما نمیخواییم جنگ بکنیم، نه، ولی برای اینه که اینها به خصوص الان با این نظم نوین جهانی بعد از فروپاشی شوروی، سه تا قدرت هستن که در دنیا یکتا شدن، امریکاست و انگلستان و فرانسه، و شروع کردن همون سیاست کلونی و مستعمراتی رو با شیوه جدید، احزاب و چیز اقوام رو بجونن میندازن، مذاهب رو بجونن میندازن، بعد بهانه میگیرن حمله نظامی میکنن برای اینکه غارت بکنن و فلان اینا. ما باید در دنیا، هم نه تنها در ایران، حتی در سطح دنیا در صدد بر بیاییم یه نیروهایی به هم به طرز مسالمت آمیزی صلح بشن، دوست بشن، یک جبهه واحد تشکیل بدن و باعث بشه که به دنیا بگه که بابا جون ما با شما دوستیم، ولی به شما اجازه نمیدیم تجاوز بکنین به کشور ما، به منافع ما. اگر میخواین منافع اقتصادی دارین، میخواین بریم با هم دوستانه معامله میکنیم، توجه کنید در یک روابط دوستانه و صلح‌آمیز. شما اگه بخواین اسم ببرید یک کشوری رو، ایدئال کشوری که شما میتونید اسم ببرید که بگید امید من اینه که ایران بشه مثل این کشور، از لحاظ اقتصادی، از لحاظ اجتماعی، از لحاظ سیاسی، چه کشوری؟ من فکر میکنم که اون ایدئال رو در یک کشور الان من نمیبینم. به طور مثال خب خیلی کشورهای اروپایی، من فکر کنم شما میگید آلمان. نه، من اصلا مثلا آلمان یک کشور پیشرفته اقتصادی و صنعتی و ایناست، و بعد حتی از نظر سیاسی هم چیزه، یک جامعه پیشرفته تر از سایر کشورهای اروپا و از جمله امریکاست. من اینو قبول دارم، یعنی آلمان رو من اگه بیشتر ترجیح میدم در آلمان زندگی بکنم، برای اینکه یک سیستم سیاسی کثرت‌گرا پلورالیستی در اونجا شکل گرفته، احزاب مختلف از چپ تا محافظه‌کار حضور فعال، نه اینکه فقط تو کوچه محله، در مجلس کشورشون حضور فعال دارن و مواظب هم دیگه هستن، نمیذارن هر کسی هر چی دلش خواست انجام بده. بنابراین این نسبی تو میان کشورهای اروپایی، من آلمانو میپسندم به طور مثال، و بعدش هم آلمان رو هم از این لحاظ دوست دارم، برای اینکه مردم چیزی هم خیلی منظم با دیسیپلین، راستگو، یعنی خیلی باز و شفاف
من حقوقبازی و دروغی که تو خیلی بعضی از فرانسه، ایتالیا، تو ایران، کشورهای عربی وجود داره، اونا این چیزا رو برسن، یا با آدم دوستن یا میگن ما شما رو دوست نداریم. این خوبه، ما تو ایران هم باید همین رو کنیم. ما در جامعه ما باید فرهنگ دوستی رو و شفافیت رو تقویت ببخشیم. دیگه حقوقبازی و آخوندی برچیده بشه به عنوان یک فرهنگ سیاسی و اجتماعی. آقای آریانپور بیننده تلویزیون هستن، ممنونم از ایشون. ایشون گفتن مطالبی که آقای ماسالی درباره ایران آینده بیان کردن تازگی ندارد و از سالها قبل ارائه شده، ولی کسی حاضر به پیروی از آن نبودند، از جمله خود آقای ماسالی. لطفاً به دو پیوست نگاه کنید که گویا نامه هایی هست که بین شما و ایشون یا نوشته های دیگه هست. شما ممکنه ایشون یه مطالبی در اون زمان ها نوشته باشه که من بهش توجه نداشتم. من باز نگاه میکنم اگه چیز مثبتی بوده. پس من این ایمیل رو برای شما فوروارد میکنم. من تعصب ندارم، من چیز ندارم. اگه یه مسئله مثبتی هر کسی گفته باشه لزومی نداره حتما من بگم. هر کسی یه کار مثبتی، حرف مثبتی زده یا راهکارهای مثبتی نشون داده و بعدش هم تو این زمینه هم داره فعالیت میکنه، بنده مخلصم. خیلی ممنون. اجازه بدید من وبسایت شما رو نشون بدم. ایران امید، اینجا شماره 6، ایران امید .de که برای همون دی ای بله، مثل آلمانه، بله. دوچلند. بعد ایمیل شما هم هست h که اول حسن هست، masali@aol.com. بله. یعنی انقدر ساده هست که حتی لازم نیست که شما بنویسید، همینجوری میتونید به خاطر بسپارید. h masali@aol.com یا ها masali@aol.com. چون صحبت از آلمان شد، آلمان یک کشوری هست که اونم فدرالیزم دیگه تقریبا. بعضی ها میبینیم که فدرالیزم رو با خودمختاری، جدایی، اینها اشتباه میکنن، تجزیه طلبی. شما نظرتون چیه کلا؟ نه من مقالاتی هم تو این زمینه نوشتم، پخش کردم و با دوستان کرد و خیرم گفتگو داشتم. گفتم من به سهم خودم هم اولا تو این مناطق زندگی کردم، کردستان بودم، نقاط مختلف ایران بودم و عقیده دارم باید هر نوع تبعیض در جامعه ما از میان برداشته بشه. توجه کردی؟ هیچ قومی یا هیچ ملیتی آقا بالا سر دیگران نباید باشه، بلکه یک همبستگی سراسری احتیاج داریم. حتی مثل یه زمانی در ایران بوده که همه ادیان و مذاهب و اقوام اینا با صلح و آرامش در ایران زندگی می‌کردن، حتی تو افغانستان هم اینجوری، همه اینا رو یا شوروی یا اینا به هم زدن. و بنابراین من عقیده دارم حتی در ایران اگه یک نوع فدرالیزم شکل بگیره هیچ اشکالی نداره، منتها بر اساسش تقلیدی نباید. ما حتی در نوشته هم و گفته هم با این دوستان مطرح کردم، ما نباید کپی بکنیم سوئیس چجوریه، آمریکا چجوریه، فلان، کپی نه. ما باید شرایط مشخص ایران رو ارزیابی بکنیم، این فدرالیزم رو انطباق بدیم. با این معنی از یه طرف دخالت مستقیم مردم در تعیین سرنوشت خودشون برای رأی دادن و انتخاب مسئولین، از طرف دیگر همبستگی ملی یا مردمان سراسر ایران. این اگه هر کسی این خطا رو مرتکب بشه، بخواد بگه که من از فدرالیسم اینو میبینم، کردستان جدا بشه، آذربایجان جدا بشه، فلان اینا، تومه همین قدرت‌های بزرگ میشه و جنگ داخلی رو دامن میزنه. این راه حل نیست، یا خودشون هم نابود میشن. برای اینکه من تو همسایه‌هامون هم میبینیم دیگه چه بلایی سرشون آوردن. و بنابراین یک رفع تبعیض، فدرالیسم و یک همبستگی مردمان سراسر کشور ایران، و این ضروریه. ما حتی باید در صدد بیایم، بر بیایم نه برای تسلط سایر کشورها، بلکه یاری برسونیم اقوام دیگری رو که یا ملیت‌های دیگری رو که دارن سرکوبشون، مثلا ترکیه الان داره آدم کشی میکنه، در ترکیه کردها رو میکشن، یا در البته به همین خاطر هم اروپا و آمریکا
دارن یه جورای جایزه میدن به دولت ترکیه، بله، و پول مثلا بهش میدن، کمک مالی میکنن، بله، حتی میخوان جزء یا بعضی ها مثلا در این در میان خیر میکنن، دارن زرنگی میکنن، میان با یواشکی با آمریکا تماس کردن، با انگلستان تماس کردن، به ما پول بدین، امکان بدین ما جدا بشیم مثلا. اونم معذرت میخوام، این حماقت تاریخی رو تکرار کردنه، توجه کردید؟ ما عقیده دارم باید رفع تبعیض و هیچ واهمه‌ای هم نباید داشته باشیم که ما میتونیم. من حتی با بعضی از دوستان کرد اینو مطرح کردم، من اینو مطالعه کردم و حتی یک کارشناس خود کرد اینو در یک سمیناری در همین واشنگتن اعلام کرده که اصلا یکی از بنیانگذاران ایران از که ماد و حقامن چیز بودن، از اقوام تشکیل دهنده ماد کردا بودن که از تشکیل دهندگان اصلی ایران هم بودن. بنابراین یک کسی که خودش ایران به اون تعلق داره نمیاد غرب رو جدا بشه از خودش، میگه من ایران رو دیگه نمیخوام، میگم با وجود این مال توه، میخوای غرب کنی کجا بری؟ حالا صحبت از کردستان شد، یه مدت ما صحبت از کردستان عراق میکردیم، عربی خیلی ها تعریف میکردن، بیاین ببینید چی هست اونجا، مشروب هست اونجا، سینما هست اونجا، آزادی هست. جدیدن سر و صدا زیاد هست که اونجا داره به بنبست میرسه. شما تماسی دارید یا به اصطلاح بررسی دارید در رابطه با کردستان عراق و بالاخره کشوری به نام کردستان درست شد نشد، ماجرا چیه؟ آره، اونجا والا یه چیزی، یه خودمختاری، یک نوعی داره، حکومت کردی هم داره، ولی متاسفانه مثل هم خیلی چیزا دعواهای قبیلایی و عشایری، ولی هنوز استیت نشدن یا هنوز کشوری، ولی ولی نه کشور نشدن، ولی این نزاهای اینو میگم، من میگم مسئله جدا شدن نیست، مسئله فرهنگ سیاسی اینا که یه میبینی کرد با خود کرد عمل تو نسازه، بعد منو بینید چیه مثلا مدت ها. من این یه واقعیت، حالا امروز ممکنه کسی نخواد حرفشو بزنه یا گوش کنه، مدت ها جنگ بین طالبانی و بارزانی ها بوده بر سر همین کشمکش این که کی مالیات بگیره، کی از کی، و بر سر مناطقی که مورد تصرف هم دیگه، تا بعد یه تقسیم حلوایی شد و بالاخره ساکت شدن. و بنابراین من عقیده دارم راه حل ایران از اینجوری نباید باشه. ما برای تقسیم حلوا کار نمی کنیم. ما باید یه کاری بکنیم که مردم در رفع تبعیض بشه، یکی که کرد افتخار بکنه کرده، یک من تالشم مثلا هیچ چیزی نداره، من هم ضمن تالشم یه قوم از بنیانگذاران ماد کادوس ها هستیم، همون زبان تالشی هم صحبت کنیم، یه 15 کیلومتری اونور گیلکی حرف میزنن، اونم نمیفهمیم، ولی نمیام بگم که جدا میشیم. ما باید یه کاری بکنیم که این همبستگی سراسری رو حفظ بکنیم و فرهنگ همه اقوام و ملیت ها و سراسر ایران رو هم رشد بدیم. بسیار ممنون. من هر وقت با شما میکنم، شما یه پروژه هایی در دست دارید و کارهایی دارید، الان برنامه‌ای دارید که در آینده نزدیک مثلا من هنوز جز برادر حسامینم هست که بعضی از دست من خسته شدن که من میبینن هنوز بعد از 60 سال هنوز حرفایی میزنم میگن تکراریه، برای اینکه ناراحت میشن که یه حرفایی رو که مطابق ملیشون نیست گوش کنن. من هنوز جز برادران امیدوارم و عقیده دارم که ما باید با دست خودمون از این منجلاب راهایی پیدا بکنیم و شروع بکنیم اینجا اونجا با همدیگه با صلح و آرامش گفتگو بکنیم. و خودم هم در این زمینه کشورهای مختلف سفر میکنم، دوستان قدیم و جوان رو ملاقات میکنم و دارم کوشش میکنم که از این چیزی رو که داغون شده یه چیز نوعی، به قول معروف یه شکوفه، شما میبینی یه جنگلی رو سوزوندن، درخت ها رو پوشیده دارن میریزن، ولی چند تا شکوفه درخت جدید اونجا شکوفا میشه و میگونه آدم خوشحال میشه. بنابراین من هنوز به اون امیدوارم و عقیده دارم که همونا تبدیل میشه به یک جنگل وسیع و یک میدان سبز و خرم در ایران آینده. امیدوارم. دوستان عزیز، ممنون از شما که با ما بودید، ممنون از شما. من با آقای ماسالی قبل از برنامه صحبت کردم، از ایشون خواستم که حتی اگر براشون مشکله دیگه از اون ور مریلند باید بیان اینجا، بیشتر تو مسافرت هستن اینا، گفتم که این روزا انقدر امکانات اسکایپ خوب شده،
که یه جوری باشه بیشتر با من و شماها در تماس باشن، هفته‌ای، دو هفته‌ای، حد اکثر ماهیانه یه ویدیوهای کوتاه و مختصر درست کنن، ما رو در جریان اوضاع و احوال بذارن. ایشون هم قبول کرده و امیدوارم که این کار انجام بشه. اگه شما مایل هستید با ایشون تماس بگیرید، از طریق ایمیل مستقیم خودشون hmasali@aol.com یا از طریق وبسایت iranumid.de یا de که ما اینجا میگیم با خودشون تماس بگیرید. بازم از شما ممنونم و با امید دیدارتون. با ما باشید، چند دقیقه دیگه با شما خواهیم بود. مرسی. خب دوستان عزیز، سلام مجدد به شما. اجازه بدید تا من این ایمیل و آدرس وبسایت آقای ماسالی رو بردارم از اینجا و به قول معروف ما باشیم با شما. بله، اینجا برداشتیم. طبق معمول هفتگی یا روزانه که نیست، برنامه ها دوشنبه، چهارشنبه و جمعه به اسم سربی با مردم با شما هستیم و خوشحال میشیم نظرات شما رو هم بدونیم. امروز دوشنبه 11 ژانویه 2016 و برابر است با 21 دی ماه 1394. از دوستانی که لطف کردن تماس گرفتن ممنون و متشکر. ایمیل شما رو برای آقای ماسالی فوروارد کردم و با خود ایشون مستقیما در تماس باشید. آقای ماسالی اتفاقا میگفت که خیلی ها هستن بعد از این انتقادات یا بعد از این همه سال
میگن خب دیگه ما تلاش خودمون رو کردیم و به جایی نرسیدیم و بریم دنبال به اصطلاح بازنشستگی، دنبال یه زندگی راحت بی درد سر. ولی حتی ایشون گفت وقتی که با همسرشون صحبت میکنن، همسرشون میگن مثل این که شما هیچ آرام و قراری نخواهی داشت و همینجوری میخوای به برنامه هات ادامه بدی. در صورت ما امیدوارم که دوستان، اونهایی که حسن نیت دارن، موفق باشن در کارشون. همینجا به شما هم عرض میکنم که شما هم میتونید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید در مورد دلایل شکست و ناکامی های 37 سال گذشته و 100 سال گذشته، 100 و چند سال گذشته صحبت کنید. من متاسفانه بعضی وقتا وقتی که دوستان یه چیزایی رو می نویسن، هرچی هم به خودم میگم که جواب ندم نمیشه. وقتی هم جواب میدیم ببینیم که اونها خیلی متعصب هستن، ناراحت میشن، عصبانی میشن، توهین میکنن، تهدید میکنن و الی آخر. امیدوارم یه روزی برسه که بتونیم حرف هم دیگر رو گوش کنیم. من نمیدونم چرا، آها این شماره 4 هم این رو داره. خب پس بفرمایید، من این رو عوض کنم بذارم اوله 4. حالا درست شد، بله ببخشید. خب دوست خوبمون از کالیفرنیا نوشته: کاکو جون، هفته پیش در مورد آفتاب سازی گفتم، دیروز مکانیک کارخانه پراید با من صحبت میکرد، میگفت گیربکس های ساخت ایران صدا میداد. وقتی دو تا را با هم مقایسه کردیم دیدیم پوسته گیربکس ها فرق میکرد. جالبتر از این، تولید صبح با شب فرق میکرد. بعد زیرش نوشتن که مرگ بر آمریکا. این اتفاقا نشون میده که خوبه، همین که به این فکر رسیدن که حالا مقایسه کنن ببینن، حتی همین که فهمیدن تولیدات روز با شب فرق میکنه، ببینن دلیلش خستگی کارگراست، دلیلش درجه حرارت روز و شب، دلیلش چیه و برطرف کنن. و یکم هم باید به اینا واقعا کردیت و اعتبار بدیم، منظورم آخوندان نیست، به همین کارگرانی که در کارخانه پراید کار میکنه، چون که آخوند که اونجا کار نمیکنه. وقتی ما اینا رو بد بگیم، تولیدات رو بد بگیم، به کیا گفتیم؟ به مهندسا گفتیم، به کارگرها گفتیم و الی آخر. و اینجا هم همین مشکلات هست. اگر شما هر کدومتون هر ماشینی رو که رانندگی میکنین، از کادیلاک که شماره یک آمریکاست، مرسدس بنز، بی ام دبلیو که مال آلمان هستن، برید روی اینترنت بزنید و ببینید خود اینها چه مشکلاتی داشتن و یه شبه به اینجا نرسیدن. تازه اینها کسایی هستن که باعث و بانی و مخترع و مؤسس این وسایل بودن. ماها که چه کار کردیم؟ خیلی که به قول شیرازی ها خواستیم هنانوی کنیم، رفتیم یک کارخونه ذوب‌آهنی آوردیم از یک شرکت، از یک کشوری، یک کارخونه مونتاژ آوردیم از یک کشور دیگه، بعدم با چی میگن بلنگو گوش مردم رو کر کردیم که ما دیگه الان صنعتی شدیم و بیا و ببند و دیگه دستور هیچ کسی رو هم گوش نمی کنیم و میخوایم به اونام یاد بدیم چجوری کشورداری کنه. و اما بریم حالا از سیاست و اینها به دور و تولیدات برنامه‌ای تلویزیون‌های ایران رو که چپ و راست دارن سریال می‌سازن و گویا می‌فروشن و اینها صحبت کنیم. فیلمی به نام معمای شاه یا سریالی ساخته می‌شد و من خیلی خوشحالم با وجودی که از سینما و تلویزیون و اینها خیلی سر در نمیارم و نمی‌دونم، ولی به پیشنهاد یه دوستی که گفت آقا معمای شاه رو نگاه میکنی؟ گفتم نه، شاه که دیگه مرد، حالا اگه معماش هم حل کنن چه فایده داره؟ گفت نه آقا، این خیلی حقایق رو میگه. ولی امروز ببینید که چی شد. من یکی دوتاشو نگاه کردم، گفتم اولا هنرپیشه ها خیلی، اینجا میگن فیک، خیلی تقلبی که نه، تقلب نه، خیلی مصنوعی، خیلی مصنوعی بازی میکنن. آخه اگه یه چی گفتی فیک، یه جایی میشه معنی تقلب میده،
فیک مانی یا فونی مانی. یه جایی توی این صحبتی که من میکنم معنی مصنوعی بازی کردن رو میده. نوشته که معمای شاه متوقف شد. تلویزیون دولتی ایران ادامه ضبط سریال معمای شاه را متوقف کرد. مسئولان میگویند، من این نفهمیدم مسئولان میگویند کی؟ مثلا رئیس صدا و سیما، اون کارگردان، تهیه کننده. اینم خیلی بده که متاسفانه مدیای ما اینجوری خیلی وید باز صحبت میکنه و جمع میبندن. مسئولان میگویند، آقا اسمش حسن علی گفته، حسین علی گفته، یا اینکه خود شما میگی میخوای به اسم مسئولان بندازی. در صورت گفتن که بودجه کافی وجود ندارد، اشتباهات تاریخی به اعتراضها دامن زده، مردم هم استقبال نکردند. خبرگزاری فارس گزارش داده است که تلویزیون دولتی ایران به دلیل نداشتن بودجه کافی از ادامه ضبط سریال معمای شاه جلوگیری کرده است. مسئولان وعده دادند که تا دو هفته آینده باقی مانده این مجموعه تلویزیونی آماده پخش شود. 90% مجموعه تلویزیونی معمای شاه به کارگردانی محمد رضا ورزی، روایتی تحریف شده از برآمدن محمد رضا پهلوی از زمان ازدواج تحریف شده از برآمدن محمد رضا پهلوی. مگه محمد رضا پهلوی یک گیاهی بوده که بر بیاد؟ حالا از به قدرت رسیدن، از سر کار آمدن، ایداد بیداد، یا ما دیگه فارسیمون خراب شده، یا اونا یه جوری می‌نویسن که به من حرف نزن. از زمان ازدواج پادشاه پیشین ایران با ملکه فوزیه تا درگذشت او را به دست می‌دهد. در تهیه این سریال تاریخی 80 بازیگر اصلی، 540 بازیگر فرعی و بیش از 560 نفر از عوامل سینما و تلویزیون ایران مشارکت داشتند. قرار بود که نقشی هم برای آیت الله علی خامنه‌ای با بازی علیرضا مهران در معمای شاه در نظر گرفته شود، اما بعد از مدتی کارگردان این مجموعه تلویزیونی به جام جم اعلام کرد که تا دفتر آیت الله خامنه‌ای تایید نکند نقشی برای او در نظر نمی‌گیرند. یک قرن اعتبار تاریخی، خلاصه بس دیگه همینجا. این به اصطلاح سریال ادامه پیدا نمی کند. میتونید بیشتر برید جام چیز نگاه کنید، جم تی وی و نمیدونم این سریال های ترکی. خب بریم سراغ خبر دیگه‌ای که باز از اینجا نگه داشتم براتون. و خانم هیلا صدیقی میدونید که چند روز پیش دستگیر شدن. این خانم دختر خانمی بود، حالا دیگه خانمی شده چون ازدواج کرده، زیبارو، زیبا سخن و شاعر. هیلا صدیقی گفته که مرا در قفس جابجا می‌کردن. تو رو خدا دوستان، ازتون خواهش می‌کنم زنگ بزنید، پیام بذارید، شما هم نظرتون رو درباره این دوستان بگید. آیا فقط من هستم که فکر میکنم اینها یا خیلی نئیو هستند، ساده لو هستند، یا اینکه واقعا در دنیای هپروت زندگی میکنند؟ یعنی یک دوایی میکشند، یک سیگاری میکشند، یک موادی میخورند. آخه خانم هیلا صدیقی، شما برو روی گوگل بزن مثلا رفتار پلیس با بازداشتی ها، ببین چجوری رفتار میکنن. این آمریکاست، اون آلمانه، اون اروپاست. بعدن شما در کشوری که خودت میای شعر میگی از دیکتاتوری، شما انتظار داری از فرودگاه که دستگیرت کردن با لیموزین ببرنت زندان؟ خب معلومه این ماشینا رو در و پیکرش رو مثل قفس آهن جوش دادن. به چند دلیل، یکی این که تو این ماشینه امروز شما رو ممکنه ببرن، فردا یه آدم معتادی رو ببرن، یه آدم چاقوکشی رو ببرن، یه آدمی رو ببرن که کنترلش مشکل باشه. دلیل مهمتر از همه اینا اینه که اینها میخوان ایجاد رعب و وحشت کنن که شما دیگه از این کارا نکنی. اگه قرار باشه هر وقت میبرنت، مدت‌ها پیش بود با یکی از دوستان صحبت می‌کردیم، ایشون گفت
ساواک گرفته بردتش، بعدن اونجا بهش نمیدونم چایی و قهوه و اینها پیشنهاد کردن و گفتن و خیلی هم بدرفتاری اصلا نکردن و فلان اینها. گفتم خب والا اینم درست نیست، اگه اونم درست باشه دیگه طرف هر وقت گشنش میشه و تشنش میشه میگه ای کاش ساواک ما رو بگیره امروز یه چایی و قهوه به اون بده. در هر صورت دوستان شما یا از طریق ایمیل یا از طریق این پیامگیر ما لطف کنید پیام بذارید نظر شما درباره خانم هیلا صدیقی و اینکه باهاش بدرفتاری شده، یا آقای عالی پیام که معده‌اش درد گرفته، بدنش درد گرفته، بیماری پیدا کرده، بردنش تو بیمارستان، از زندان بردنش تو بیمارستان، بهش رسیدگی نکردن. به کی؟ شاعری که شعر میگه درباره وضع بیمارستان‌های ایران، که آقا بیمارستان ایران دکترها داروخونه‌ها این وضع افتضاح رو دارن، ولی به نوبت خودش که میرسه میره انتظار داره که همه بیان نمیدونم دکترها پرستارش بشن، پرستارها کلفتش بشن. من نمیفهمم. اگه شما میفهمید صحبتتون، اگه با من یکی شما نمیفهمید به من بگید تا من برای دوستان پخش کنم ما احساس تنهایی نکنیم. اگر شما چیز دیگه‌ای به غیر از این میفهمید که من درک میکنم لطفاً بگید ما آگاه بشیم. هیلا صدیقی شاعر ایرانی که شامگاه پنج شنبه 17 دی هنگام بازگشت به ایران در فرودگاه امام بازداشت و بعد از 2 روز به قرار وثیقه آزاد شد. درباره بدرفتاری ماموران با او و شرایط بد زندان توضیحاتی داده است. او میگوید با قفس او را در شهر جابجا میکردند. صدیقی از مسئولان قضایی و فعالان اجتماعی و فرهنگی خواسته است که به وضع متهمان و زندانیان رسیدگی کنند. خب یعنی من و شما الان باید بگیم چی؟ بگیم چقدر خوب شد که ایشونو گرفتن، ایشون از مسئولین خواست به وضع زندانی ها رسیدگی کنن، مسئولین هم که بیکار نشسته بودن فقط منتظر سفارش آقای عالی پیام حالو و خانم هیلا صدیقی. دوستان اینا شاعر من و تو هستن، شاعر یعنی اینا شعوردار مملکت من و تو هستن. جایی که شطور بود به یک قاز خر قیمت واقعی نداره. خانم صدیقی بنده شما رو به شطور تشبیه کردم، خودم رو به خر، که وقت ناراحت نشه. بله آقای برنی سندرز اتفاقا بنده قرار بود ساعت 11:30 دیروز جایی باشم که ایشون صحبت میکرد و ببینیم ایشون رو، متاسفانه گرفتار کاری شدیم و نتونستیم بریم و داشتیم وسایل رو تعمیر میکردیم گیر افتادیم. ایشون نوشته که همین به اصطلاح تبلیغات و اینها بعد نتیجهش اینه که یک نظرخواهی های میکنن از مردم، توی این نظرخواهی ها یا نظرسنجی کلینتون 48%، ساندرز 45%، تازه این برای آیووا هست و خیلی نزدیک هستن رقابتشون. البته تا اونجایی که ما یادمونه از تاریخ انتخابات آمریکا همیشه اون پولداره برنده شده، همیشه اونی که بیشتر تو سیاست بوده برنده شده. دوستانی هم که فکر میکنن مثل من آقای اوباما پولی نداشت، حتی بدهکار بود، شهریهشو بدهکار بود، شهریه مدرسه خودشو خانمش بدهکار بود، ایشون هم اگر انتخاب شد من و شما فکر میکنیم به دلیل اون گراس روت موومنت، یعنی جنبش های ریشه‌ای، جنبش های پایه‌ای بنیادی و اون 3 دلار 5 دلار 10 دلارایی که احتمالاً من و شما کمک کردیم، بعدن دیدیم که نه بابا اینجور هم نبوده، ایشون هم یه عده دیدن که حالا میتونن این رو با نرخ کمتری بخرن تا اونی که مثلا کار کشته بوده و به قول آقای ماسالی 50 سال هست توی مجلس بوده و الی آخر. من این رو میخوام به شما نشون بدم، یه سازمانی هست، یه ارگانیزیشنی هست به نام End Citizens United. من معنیش رو نمیفهمم. اولا یه کلمه قرمزی که مثل آی هست، یه حرف گذاشتن اینجا، نوشته I End Citizens United، ولی توی وبسایتشون که میری فقط هست End Citizens United.
حالا این نمیفهمم، معمولا همه دنبال این میگردن که یونایتد بشن، متحد بشن. این چرا مینویسه اند سیتیزنز یونایتد؟ آیا ای ان دی هست؟ چیه؟ هیچ وقتم وقت نکردم بخونم، حالا سعی میکنم که بخونم و بعد چهارشنبه اگر بشه با شما صحبت کنیم. ضمناً قرار هست که اگر آقای آریانپور حالشون بهتر باشه چهارشنبه با من و شما باشن و در مورد صحبت‌هایی که قبلن شده یا اوضاع و احوالی که الان در دنیا و مخصوصاً ایران جریان داره صحبت کنن. دیروز یه ایمیلی از چند تا از دوستان برای من رسید به عنوان اولین اشتباه بزرگ شاه دستور تهیه و انتشار مقاله علیه خمینی بود، اولین جرقه انقلاب 57. آقای آریانپور خیلی قشنگ و به درستی نوشتن که این اولین اشتباه بزرگ شاه نبود، بلکه یکی از ده ها هزار اشتباه او بود. برای دوستان فرستادن. حالا این نامه ماجرای نامه‌ای که نوشته شده بود، همون که میگفت ادعا میکرد که پدر خمینی هندی است و خمینی هندی زاده و اینها، این رو میگفتن که آقای داریوش همایون نوشته بوده. بعد ایشون هم توی یکی از برنامه‌ها اگر اشتباه نکنم ادعا کرد که نه، همچین چیزی نبوده. تا امروز هیچ کس نیومده بگه من نوشتم یا چی بوده. ببینیم توی این مقاله چیزی میگه در این باره. میگه معمای رشیدی مطلق، چون اون نامه به اسم رشیدی مطلق فرستاده شده بود. نویسنده واقعی مقاله جنجالی کیست؟ امید ایران مهر تاریخ ایرانی. در میانه دیماه 56 پاکتی مهرموم شده توسط یکی از خبرنگاران به روزنامه اطلاعات رسید که بعدها کبریتی در انبار باروت انقلاب لقب گرفت. پاکتی حاوی مقاله دردسرساز و جنجالی ایران و استعمار سرخ و سیاه که در شماره روز 17 دیماه به چاپ رسید و موجی از اعتراضات را در پی آورد که تا یک سال بعد به اشکال گوناگون تداوم یافت و به سقوط رژیم شاه پیوند خورد. در این مقاله توهین‌آمیز که نظیر آن نه پیش و نه پس از آن دیده نشده است، قیام 15 خرداد حاصل پیوند دو استعمار سرخ یعنی کمونیست و استعمار سیاه یعنی ارتجاع دانسته شده و رهبران سیاسی مذهبی و در رأس آنها امام خمینی که با انقلاب سفید مخالفت کردند عامل خارجی معرفی شده بودند. ادعایی موهون یا موهن نمیدونم که خشم مردم را برانگیخت و به برگزاری تظاهرات در قم و چند شهر دیگر انجامید، تظاهراتی خونین که به کشته شدن گروه کثیری از معترضان و سقوط دولت جمشید آموزگار منجر شد. قائله را نوشته‌ای به قلم احمد رشیدی مطلق پدید آورده بود. این نامی بود که نویسنده مقاله اطلاعات برای خود برگزید. تازه الان هر آنچه خواست علیه رهبران مخالفان حکومت بنویسد. نامی مستعار که همین غیر واقعی بودنش تا امروز که 36 سال از آن ماجرا می‌گذرد بستر خلق روایت‌های گوناگون از هویت اصلی نویسنده شده و گمانه‌زنی‌های فراوانی را موجب شده است. خب تا حالا که ننوشته کی بود، یعنی هیچ دردی از ما دوا نکرد. آخرین روایت از این دست است از آن هوشنگ نهاوندی است. او یکی از رجال برجسته دوران پهلوی است که در دولت حسن علی منصور عهده‌دار وزارت آبادانی و مسکن بود و در ماه‌های پایانی حکومت شاه پیش از آنکه برای همیشه از کشور خارج شود مدتی تصدی وزارت علوم کابینه شریف امامی را بر عهده داشت. نهاوندی که تجربه نگارش کتابی با عنوان محمد رضا پهلوی
آخرین شاهنشاه را نیز در کارنامه دارد، چنانکه رادیو فردا به مناسبت سالروز پیروزی انقلاب از او نقل کرده، گفته امیر عباس هویدا وزیر وقت دربار ایده نخستین نوشته شدن مقاله را مطرح کرده است. به گفته نهاوندی در واکنش به امام در سخنرانی‌هایی که به شکل نوار کاست به ایران وارد شده بود و حاوی شدیدترین انتقادات از شاه بودند، هویدا به شاه پیشنهاد می‌کند که پاسخ به آن در یک مقاله داده شود و شاه می‌گوید چرا که نه. نهاوندی می‌گوید چرا که نه یکی از تکیه کلام‌های محمد رضا شاه بود. جز نهاوندی برخی دیگر از سیاستمداران آن دوران مانند اردشیر زادی نیز با استناد به نقش مهم هویدا انگیزه اصلی از تهیه مقاله را رقابت سیاسی او با جمشید آموزگار نخست وزیر وقت می‌دانند. آنها می‌گویند هویدا احتمالاً به دنبال این بوده که در آستانه تثبیت موقعیت آموزگار به عنوان نخست وزیر و دبیر کل حزب رستاخیز با بهره‌گیری از بحران ناشی از انتشار مقاله آموزگار را بی‌کفایت جلوه دهد. احمد علی مسعود انصاری از نزدیکان دربار نیز در خاطراتش بر میدانداری هویدا و دفتر مطبوعاتیش در تهیه این مقاله تصریح و تأکید دارد. امیدوارم بتونیم به زودی آقای احمد علی مسعود انصاری رو داشته باشیم که در این مورد صحبت کنند. خیلی از شما دوستانم گفتید خیلی وقته که ایشون نبوده، معمولا ایشون سال تا سال سر سال عید نوروز به ما سر میزنه. بازیگر نقش اول هویدا، همایون یا شخص شاه. روایتی که از نقش کلیدی هویدا در قائله دی 56 مطرح شده، من فکر کنم این ما رو به جای نمیرسونه. بعدش هم میاد سراغ نراقی و همایون و شما تا آخرش میخونی بعد میبینی مثل آدامس معروفه، میگن هر چه میجوی هیچ چیزی تو شکمت نمیره. البته اشتباه بود، کلی شکر و مواد کمیکال شیمیایی میره داخل شکمت و شکمت به بهت ضرر میزنه. در اصل فکر کنم مثل اون باشه. سلام، این سایت اسمشو نوشته برای انتخابات دموکراتیک خارج از حکومت لطفاً رأی دهید. این رو آقای منصور اوسانلو امروز صبح برای من فرستاده بودن یا دیشب دیر وقت و خیلی جالب بود برای من که از یه طرف دوستان خودشون زندانی این رژیم بودن، میگن اینجا رأی‌گیری فایده نداره، بعد خودشون میان نماینده نامزد میشن، خودشون رو نامزد میکنن برای نمایندگی در حکومت جمهوری اسلامی. اگر این برنامه رو از اول ندیدید، امروز آقای دکتر حسن ماسالی اینجا بود در این مورد صحبت کردن. اسامی که من اینجا میبینم بذارید بهتونم نشون بدم. صندوق انتخابات 6 نفر رو اینجا نوشته، یعنی اگر نگاه کنیم تقریبا این دوستان هم یه جوری مثل آخوندا رفتار میکنن. شما اگر واقعا میخواین رأی گیری کنید از مردم، باید به اسامی دیگران رو هم بنویسید، تمام اونهایی که نامزد شدن بنویسید، بعد ببینید آقای مردم به آقای تبرزدی به اصطلاح اینجا آقای تبرزدی رأی میدن، به آقای باوند، به آقای حاتمی، به آقای زعیم یا به آقای مفتیزاده رأی میدن. ولی اینکه شما 1 و 2 و 3 و 4 و 5 تا رو بذارید و بگید رأی بدید، من نمیفهمم. اینجا نوشتن صندوق انتخابات دموکراتیک نمایندگان واقعی مردم ایران. من با آقای موسانلو مصاحبه داشتم، معمولا اینها در میرن از دست افرادی که باهاشون مخالفت میکنن و جایی میرن که بهشون اجازه بدن فقط اینها حرف بزنن و متاسفانه یا خوشبختانه ما اینجا این کار رو انجام نمیدیم. ببینید نوشته که ابتدا نمایندگان خود را انتخاب کنید و پس از تکمیل فرم دکمه ارسال را کلیک کنید. یعنی من میتونم اینجا همه رو انتخاب کنم، این 5 تا رو، و بفرستم.
آخر من نمیدونم، شما اگر حزبی هم باشید معمولا احزاب به این صورت انتخابات میکنن که از حزبشون 1، 2، 3 بستگی به تعداد نماینده هایی که دارن به صورت ائتلافی قراره توی جای شرکت کنن، ولی شما هیچیتون به حزب نبرده، شبیه نیست. اصلا این کیان چیان؟ خود مردم که میگن اینها بی خود کردن خودشون رو نماینده کردن، نامزد کردن. نمیدونم آقای وسانلو، اگه دوست داشتید و اگر تحمل به اصطلاح چی میگن انتقاد و اینها رو هم داشتید، خوشحال میشم که مهمون ما باشه. بذارید من براتون یه چیز جالبی بگم از این دفتر حفاظت ایران، یا سفارت هم بعضی وقتا بهش میگن، ولی این سفارت نیست، این دفتر حفاظت منافع ایران در آمریکاست که تحت لوا یا زیر پرچم پاکستان به اصطلاح این کار رو انجام میده. یه دوستی به من گفت که آقای سوربی، من برای یه کار به اصطلاح اداری میام واشنگتن و خوشحال میشم شما رو هم ببینم. من گفتم من هم خوشحال میشم و قرار هست ایشون رو ببینم. به این بنده خدا من پیشنهاد کردم، چون گفته بود من سه‌شنبه میاد، دیگه من احتیاجی ندیدم که بهش بگم دوشنبه نیای. ولی نگو که ایشون دوشنبه آمده، گفته خب دوشنبه کارامو انجام بدم، بعدم برم موزه‌های چیز رو ببینم واشنگتن، و سه‌شنبه هم با سوربی همشهری هموطنمون باشیم. امروز به من ایشون زنگ زد و گفت که آقا من تنها نصیحت که کردم به ایشون گفتم که حتما تلفن بزن و ببین تمام چیزایی رو که اینها میخوان میاری با خودت، چون برای یه کاغذی، برای یه چیزی دوباره شما نیای از یه شهر دیگه، حالا هواپیما پرواز کردی آمدی و فلان اینها. اتفاقا ایشون خودش خلبانه، خودش هواپیمای خودش رو داره، ولی فکر نمی‌کنم صرف داشته باشه با هواپیمای خودش بیاد. حالا اگه با هواپیمای خودش اومده باشه، فردا اگه اینجا بود میگیم یه دوری بزنه، فیلم میگیریم بیاریم نشونتون بدیم. خلاصه امروزی بنده خدا زنگ زد گفت آقا ما اومدیم اینجا، حالا میگن شناسنامه تو بیار. من اصلا شناسنامه ندارم، من از ایران که آمدم بیرون شناسنامه ایرانی برای چی میخواستم؟ اونجا نگه داشتم با پاسپورت، حتی پاسپورتم باطل شد و فلان اینها، و به اینا گفتم من اصلا ندارم که هیچی، نمیدونم هم کجاست. گفتن خب یعنی گم کردی؟ گفتم بله. گفتن آها، شما این فرمو بگیر ببر دو نفر گواهی کنن که شما اینو گم کردی. ببینید دوستان، بعضی وقتا وقتی ما یک کارایی رو، اون روز گفتم کلمه نادان کلمه بدی نیست، آدم ندانستی یک کاری انجام میده، یعنی این از نادانیش در اون رشته است. این دوستان آمدن به این بنده خدا گفتن برو دو نفر گواهی بدن که شما شناسنامت رو گم کردی. ایشون فرمو که خونده نوشته این دو نفر نباید از فامیل و دوستانتون باشن. تو رو خدا نگاه کنی، دوستانی که در دفتر حفاظت هستی، این فرما رو بدید دست یه نفر دیگه بخونه، ایرادشو بهتون بگه. آخه نازنین من، من اگر شناسنامم گم میشه، خب اول به خانمم میگم، به داداشم میگم، به دوستام میگم آقا من اومدم اینجا اون روز تو دفتر شما شناسنامم نموند اینجا، شناسنامه من گم شده. خانم شما شناسنامه منو ندیدی؟ داداش من اون روز اومده بودم تو ماشینی تو، شناسنامه من اونجا نمونده. بعد اونا میگن نه نمونده و اینها، بعد یه مدت میگم پرچی گشتم پیداش نکردم. داداش من، خانم من، دوست من میفهمه که شناسنامه سوربی گم شده. ولی شما چه کار کردی؟ شما میگی دوستت نمیتونه، فامیلت نمیتونه. خب این چه کار کنه؟ این از اونجا بیاد پایین بره به یه آمریکایی، نمیدونم هنوزم تو خیابون ویسکانسین هستید کجا هستید، بره اونجا بگه هی مستر، واتس یور نیم؟ او مستر اسمیت، وری نایس میتینگ یو، خیلی خوشحالم باهات آشنا شدم، اینجا لطفاً بنویس شناسنامه من گم شده. واقعا این کار شما اینقدر خنده داره. حالا این دوستم به من زنگ زد
میگه آقا من که کسی رو اینجا نمیشناسم، فقط شما رو میشناسم که فامیلم نیستی، آشنا و فامیلا، حالا دوستم است که میذارن و دوستم هستی، میتونی اینو گواهی بدی؟ گفتم خب من که خبر ندارم شناسم شما گم شده، ولی انقدر شما رو میشناسم، انقدر به ایرانی ها اطمینان دارم که اگه یه نفر میگه شناسنامم گم شده، آقا شناسنامش گم شده. شما اگه اینجا رفتی تو دی ام وی گفتی گواهی نامم گم شده، به یه کاغذ میدن میگن برو بیرون به مردم بگو گواهی نامت گم شده، گواهی بگی بیا، نکنید، نسازید. البته بعد زنگ زد گفت آقا اینایی که اینجا هستن خیلی آدمای خوبی هستن، خیلی چی میکنن، به من گفتن چون تو از یه ایالت دیگه آمدی اینجا، وایسا ببینیم برات چه کار میکنه. گفتم آقا بهشون بگو که خود شماها گواهی بدین که شناسنامه من گم شده. خندید گفت اتفاقا یکی از اینا میگه من انقدر برای این و اون گواهی دادم که دیگه وزارت امور خارجه گفته آقا مگه تو همه رو میشناسی که بهشون گواهی میدی؟ خب پس اگه اونی که میشناسه باید گواهی بده، میشه دوست، فامیل، بذارید دوستش، فامیلش، خواهرش، همسرش، برادرش براش بنویسه. ای داده بیداد، والا چه گویم که ناگفتنم بهتر است. هر جا که سر میزنیم یک اشکال و چی میگن هزار ایراد میبینیم. خب سندرز رو براتون گفتیم، sign your name، الان دیگه شد سال 2000، چپ و راست این تبلیغا و اینها میاد تا بلکه برسیم به نوامبر انتخابات انجام بشه، بعدم دیگه ژانویه اون رئیس جمهور جدید بیاد در وایت هاوس و ببینیم چه تاج گلی بر سر خودشو بر سر من و شما میزنه. و اما دوستان باز نوشته بودن اوباما and the middle east where is the strategy، گفتودن خب این آقای اوباما و این هم خاورمیانه راه حل یا برنامه چی هست و کجا هست. یکی از دوستان خوب ما یک ایمیلی رو برای من فرستاده که یک دانه ویدیو داخلشه و من این ویدیو رو نگاه نکردم، وقت نداشتم، چون امروز صبح برای من فرستاده، فقط نوشته که سیغه خانه همان فاحش خانه است، به اصطلاح بکش آنها آخونده هستن، سیغه خانه یا هف مرید. من چیزی ندارم بگم، الان اینجا سیغه خونه است یا جن چند تا نقطه خونه، خب بگو جند خانه. بله ببینید دوستان، خواخه این عکسی رو که انداختن من نمیدونم، حالا میگم این ویدیو رو نگاه نکردم، نگاه میکنم چهارشنبه اگر بشه باهاتون صحبت میکنم. این عکسی رو که انداختن یعنی تو رژیم جمهوری اسلامی اینها با این قیافه و با این شکل نشستن. والا یکی از دوستان میگفت که خب اگه شاه هم این کاری کرده بود، یارانه به مردم داده بود، براشون هم خانم آورده بود، خب شاید هنوزم شاه میموند، شاید آخونده دارن این کاری میکنن. من چون داستان رو کاملش رو نمیدونم، اجازه بدید که این رو واگذار کنیم به نظر شماها. اگر این ویدیو رو دیدید، اگر نه چهارشنبه با هم میبینیم. و اسمیتسونیان که یک چیز قوی و بزرگی هست، یک مؤسسه بزرگ قوی هست اینجا، یک مقاله ای رو نوشته به نام Inside Iran Theory، یعنی درباره ایران یه بررسی کرده که از سال 79 تا حالا چی بود، با چی شروع شد، به کجا داره میره. اگر کسی خواست این مقاله رو بگه براش میفرستم. جالب اینجاست که این مقاله رو آقای استیفن کینزر نوشتن، کسی که کتاب تمام مردان شاه رو نوشته بود، کسی که به ایران سفر کرده و من هم یا دو بار یا سه بار با ایشون مصاحبه کردم. شاید این مقاله دلیل خوبی باشه من یک بار دیگه با ایشون تماس بگیرم و از ایشون به اصطلاح نظرش رو بخوایم و ببینیم که حالا به کجا میرسه و آخر سرانجام این ماجرای ایران و آمریکا و اینها چی هست. خب اون رو هم خوندیم. بله اون رو دوستمون بهروز فرستاده بود، بسیار ممنونم. و اما آقای مسعود ناصری، همین دوست نازنینمون که تنازم هست
و ما هفته قبل یک کمی انتقاد کردیم و ایشون هم گفته بود که بنده ناعادلانه انتقاد کردم، بعد گفتیم که خب هر جاش ناعادلانه بوده شما بیا و بگو، دیگه دنبال نکرد. ما گفتیم خب لابد یا وقت نداره یا اینکه ترجیح میده در این مورد صحبت نکن. مقاله ای رو برای ما فرستاده که یک شنبه 20 دی در روز نوشته، روز 2500، حالا من نمیدونم روز 2500 یعنی چی. نوشته که یک شنبه 20 دی ماه عکس میگه که دخترکان ایرانی در انتظار اعدام. میدونید پسر، پسرک، دختر، دخترک، وقتی کوچکتر از 17-18 سال باشن بهش میگه دخترک. روزنامه گاردین گزارش و عکس های تکان دهنده از دخترکان زیر 18 ایرانی منتشر کرده است که به مرگ محکوم شدند و منتظرند تا به سن قانونی برسند و آنها را از چوبه اعدام بیاویزند. مهسا 17 ساله، او عاشق پسری می شود، بذارید اینجوریه چون بالاش نوشته و توضیح. مهسا 17 ساله است، او عاشق پسری می شود و تصمیم می گیرد با او ازدواج کند، اما پدرش مخالف است. یک روز با پدرش دعوایش می شود و عصبانی می شود و او را با چاقوی آشپزخانه به قتل می رساند. برادران مهسا درخواست اعدام او را کردند. می دونید که تو ایران به غیر از اینکه دولت یا دادستان میاد میخواد، دادستان که می دونید وکیل مردمه، به غیر از اینکه دادستان و دولت میان میخوان مجرم رو به اصطلاح به سزای اعمالش برسونن و محکومش کنن و جرم رو براش تعیین کنن، خانواده دم یا اون کسی که عزیزی رو از دست داده، اون هم یه حق و یه سهمی داره. همه این هم برمیگرده به اون شریعه یا دین اسلام که توش دیه و حق خون و نمیدونم پول خون و این چیزا هست. به خاطر اینی که برادران این میتونن به دولت بگن که ما میخوایم این اعدام بشه. ولی بعضی وقتا من این نوشتاره که میخونم واقعا نمیدونم چه باید کرد. دوستان اگر یه روزی حکومت دیکتاتوری برقرار بشه، ببخشید دموکرات، دیکتاتورها که داشتیم تا حالا و داریم، اگر یه روزی حکومت دموکراتیک برقرار بشه، شما نظرتون چیه؟ با این افرادی که نگید اگر حکومت دموکرات بشه همه چی حل میشه ها، چون حکومت های دموکرات توی دنیا هست و ما از این نوع جرم و جنه و جنایت ها میبینیم. چیزی که از اونجا فرق میکنه، توی تگزاس اعدام میکنن، توی ویرجینیا اعدام میکنن، یه شهر دیگه یا یه ایالت دیگه اعدام نداره، نمیکنن. به من بگید، بنویسید، پیام بذارید شما نظرتون چیه؟ چجوری میشه یه جامعه‌ای داشته باشیم که دیگه نگران اون خانم مهسا 17 ساله که باباشو کشته، نگران این خانم شقایق 15 ساله نباشیم؟ شقایق 15 ساله است، او یک سال است که به جرم سرقت مسلحانه از یک فروشگاه زنجیره‌ای در تهران زندانی است. او و دوست پسرش وارد فروشگاه شدند و وقتی پلیس آمد دوست پسرش موفق به فرار شد، اما شقایق دستگیر شد. حکم اعدام او آمده است و باید به سن 18 سالگی برسد تا حکم اجرا شود. مادر بزرگش بعد از یک سال به ملاقاتش آمده است. خب میدونید خانواده های اینها هم بنده خدا نمیدونن چه کار کنن. اولا یه سری از اینها قبلش با خانواده هاشون مشکل داشتن که رفته با دوست دخترش مسلح شده و رفته دزدی نمیدونم فروشگاه، یعنی رابطه خوبی نیست. بعد حالا کسی که معمولی اشکال داشته حالا دیگه مجرمم شده، خانواده میگه من برم با این، حالا تازه یقمم میگیرن یا تازه ما که وضعمون بد بوده حالا باید برم خرج کنم و وکیل بگیرم و خونمونو بذاریم، تازه اینا خونه ای ندارن. ای داده بید. سوگند 16 ساله است، وقتی در خانه تنها بود پلیس با حکم وارد خانه می شود و در تفتیش خانه 250 گرم تریاک، 30 گرم کوکائین و 20 گرم هروئین پیدا می کنند.
چون کسی در خانه نبود سوگند را دستگیر می کنند و به زندان می اندازند. یک سال است که او زندانی است و هیچ کدام از افراد خانوادهش به ملاقاتش نیامدند. این هم بهتون گفتم. خب معلومه که توی همچین خانواده‌ای این بنده خدا اسیر شده، خانواده‌ای که تو کار مواد مخدر هستن، معلومه که نمیان اونجا خودشون رو به دام بندازن که این بنده خدا رو آزاد کنن. کسی که معتاده فقط فکر خودشه، حتی فکر خودش هم نیست، یعنی به خودش هم ظلم میکنه. در اصل یک روحانی هر روز برای برگزاری نماز جماعت به زندان میرود. بعد از نماز او درباره روش‌های تصحیح رفتار دختران حرف میزند و برایشان دعا میکند. برای من خیلی جالب بود که چند تا از این خانم‌ها به اصطلاح اینجا با این حاج آقا نماز نمیخونند. حالا یا دینشون فرق میکنه یا خانم‌ها به خاطر اون مسائل ماهانه‌ای که دارن امروز شرایطشون جور نبوده. در هر صورت، ولی همین که یا آزادی باشه که هر کی میخواد بیاد نماز بخونه، هر کی نمیخواد نخونه، خب این باز جای شکرش باقی. و اما زنان زندانی میتوانن نوزادان خود را تا 2 سالگی در زندان نگه دارن. زهرا در 14 سالگی ازدواج میکند و 2 فرزند دارد. او الان 17 ساله است و به جرم دزدیدن موبایل زندانی شده است. او به همین جرم 3 بار زندانی شده است. خب مملکتی که این رو برای یه تلفن همراه، یه گوشی میندازه زندان، اگه همین خرج زندانشو بهش بدن، بگن ما به تو اینقدر پول میدیم، ولی اگه دفعه دیگه گرفتیمت، مثلا زندان انفرادی، اگه دفعه دیگه گرفتیمت اردوی کار، ولی شما که احمقا دارید خرج اینو میدید. این زندانم که هیچ اصلاحی در زندگی این به وجود نمیاره. حالا دیگه بچه هم تو اونجا دنیا بیاد، خب خرج بچه هم باید بدید دیگه. نمیدونم، این چیزایی که من اگر یه وقتی مسئول باشم، من گفتم همین آمریکا هم اسم زنداناشو بهش میگن correction facility، یعنی اماکنی که برای تصحیح یا برای توانبخشی نمیشه، کورکشن. هم کورکشن هم کلمه تصحیح واقعا درست حالی چجوریش برای اصلاح شدن هست. و میبینیم که طرف آفتاب دوز میره زندان، وقتی برمیگرده میشه ماشین دوز. ماشین دوز میره، وقتی برمیگرده میبینه این دفعه باید اسلحه داشته باشه و بدتر و بدتر میشه. خاطره 13 ساله است. او بعد از اینکه عمویش به او تجاوز کرد از خانه فرار کرد. 1 هفته بعد چند پسر جوان به او تعرض کردند. او برای اینکه خودش را نجات دهد بازویش را با چاقویی که همراه داشت زخمی کرد. پلیس او را در حالی که بیهوش شده بود در پارک پیدا کرد و بعد از درمان او را به یک مرکز اصلاح و تربیت فرستادند. خب امیدواریم این مرکز اصلاح و تربیت واقعا این رو اصلاح کنه، این رو تربیت کنه. ولی من سوالم اینه که اگر چند تا جوان میخواستن به این خانم تجاوز کنن، اعتراض کردن، این خودش رو با چاقو زده، از هوش رفته، بعد اونا اومدن پیداش کردن، کی این ماجرا رو فهمیده؟ کی این داستان رو فهمیده؟ اونجا ویدیو گرفتن، اون چند نفری که میخواستن تجاوز کنن بهش اینو گفتن، چجوریه؟ نمیدونم. اینا جزء معماهایی هست که بهتره به جای ساختن فیلم معمای شاه، معمای این زندانی ها رو بسازیم. زندانیان می توانند 1 ساعت صبح و 1 ساعت بعد از ظهر برای هواخوری به حیات زندان بروند. می بینید که این خانم ها در حیات هستند و امیدواریم که همشون وضعشون بهتر بشه و زندگی خوبی رو بتونن شروع کنن. دختران گاهی ساعتها در صف غذا منتظر میمانند. خب امیدواریم یه امکاناتی هم درست بشه. ولی من یه چیزی به دوستان بگم، جمعه شبها، شمع شبها بیاین برین این رستوران ها، برید چیز فکتوری، برید نمیدونم رد لابستر، برید چی، یه پیجر میده دستتون میگه 2 ساعت باید معطل بشی. آقا داری میخوای بری پول بدی،
ولی به خاطر جمعیت 2 ساعت باید معطل بشی. حالا یا حیله شونه میخوان شما رو بفرستن تو بار تا موقعی که میزت حاضر میشه یه 100 دلاری هم اونجا مشروب خورده باشی، یا اینکه واقعا شلوغه. و واقعا شلوغه دیگه، چه میدونم والا چه دنیایی درست کرده از این کشورهای پیشرفته تا ما عقب افتاده ها. نازنین 16 ساله است، او 6 ماه پیش به دلیل حمل 621 گرم کوکائین دستگیر شد. قاضی هنوز حکمی برای او صادر نکرده است. مهشید 15 ساله است، او به جرم داشتن رابطه نامشروع و حمل مواد مخدر زندانی است. پدر و مادرش به دلیل مصرف مواد مخدر زندانی هستند. مهشید 8 ماه دیگر بعد از گذراندن دوران محکومیتش از زندان آزاد می شود. خب حالا اینا رو خوندیم دوستان، یه چیزی رو نمیدونم شما دقت کردید یا نه، بذارید من سرتیتر اینو بهتون نشون بدم که برای اینکه من و شما رو جذب خبرها کنن چی مینویسن و چی نشونون میدن. به اینها میگن گندم نمای جوفروش. ببینید نوشته دخترکان ایرانی در انتظار اعدام. چند تاشو نوشته بود الان دارن چی میشه تا آزاد بشه، چند تاشو نوشته بود هنوز منتظر حکمه. خب پدر سوخته، تو که رفتی این خبر رو چیز کردی، اقلن فکر کمک باش به اونایی که واقعا در انتظار اعدام هستن، تا بلکه اگر یاری دهندهی هست کسی میتونه بلده به اونها کمک کنه. والا اینی که شما مینسی فقط برای که خبرتو درست کنی، چی بگم والا، بگم ملت بدی هستین که دوستان میگن نه آقا همه بد نیستن، من بدم و یه عده دوستای من بدن، شما همتون خوبید. یه دوستی گفت آقا شما اگه میخواین حمایتت کنن کسانی رو که حمایت کردن تشویق کنین. گفتم والله این بنده خدا بدون هیچ انتظاری بدون هیچ چیزی کمک کردن رو میکنند و همشون هم قول دادن گفتن این کار انجام بدیم. ولی باشه چشم، برایشون نوشتم چشم. حالا ما چجوری افرادی رو که حمایت میکنن تشویق کنیم به غیر از این که بگیم خیلی ممنون که شما به اصطلاح ما رو درک میکنید میفهمید و یار و همراه و همیار ما هستید. شما هم لطف کنید تلویزیون مردم رو همیاری کنید. بهتر از این وقتی میشه که شماها بیاین همین ویدیویی که این دوستمو بهروز فرستاده بگه آقا من 30 دلار میدم اینو یه ماه نشون بده، آقا من 10 دلار میدم اینو تو یه روز نشون بده، یک کار اینجوری انجام بدیم. بهروز البته کسی که قبلا ویدیوهای آقای فولادوند رو به اصطلاح اسپانسر بود و سپورت بود که به شما نشون میدادن، کسی که اون شعری رو که میگفت گیرم بهار تو بهار غم سر است ولی چه فایده که حاصل گلهای پرپر است، اونها رو حمایت میکرد. ولی بعضی از این دوستان خب دیگه یه بودجه ای دارن، یه زمانی دارن و بعد یه مدت دیگه این کارو نمیکنن. ما احتیاج به افراد جدید داریم، یا اینکه به این دوستان بگیم نه باید بسوزی و بسازی، مثل دین کاتولیک و دینای دیگه هم هستن که میگه وقتی یا مسلمان هم یا ایرانی هم میگفتن با لباس سفید عروسی آمدی با کفن سفید باید بری، در صورتی که نه خیلی ها با طلاق زندگی بهتری رو دوباره آغاز میکنن و اون اشتباهات گذشتهشون رو توی زندگی قبلی جبران میکنن. از اینکه با تلویزیون مردم بودید بسیار ممنونم، از اینکه برنامه سربی با مردم رو تماشا کردید متشکرم. با آقای حسن ماسالی اگه خواستید تماس بگیرید hmasali@aol.com و یه وبسایت خیلی ساده ای هم دارن به نام iranomid.de. باز هم ممنون و متشکر. تلویزیون مردم رو به دیگران معرفی کنید. اگر این رو حالا آخر کار که میگم بعضی ها شاید به اینجا نرسن، باید اول ویدیو هم یادم باشه بنویسم که دوستانی که این ویدیوها رو از طریق یوتیوب، فیسبوک، ایمیل میبینید و تماشا میکنید، لطف کنید به دیگران هم ارسال کنید، با اونها شیر کنید، با اونها درمیون بذارید تا نظرات اونها رو هم داشته باشید. روز و روزگار بر شما خوش، به امید دیدارتون چهارشنبه 2 بعد از ظهر. و چهارشنبه آقای مینویی است، امروز دوشنبه ساعت 4 بعد از ظهر آقای حسن اجلالی برنامه داره، یک ویدیوی 9 دقیقه‌ای هم آماده کرده، خودتون رو آماده کنید برای اون ویدیو. مرسی، بریم تا 6 دقیقه دیگه با آقای اجلالی باشیم.
خدا نگهدار، به امید دیدار.